بسیار خوب. در لایو هستیم، منتظریم عزیزان دیگه هم تشریف بیارن. درود بر شما عزیزان. فقط سعی بکنید که برنامه رو لایک بکنید، سریعتر برنامه رو الگوریتم بره بالا. درود بر شما. بانو نازی، زحمت یه صدایی به من بدید از توی تلگرام، من ببینم که صدا رو تو تلگرام چجوری داریم. درود و احترام استاد عزیز و بزرگوارم، شبتون بخیر. درود بر شما. یه لحظه اجازه بدید، من اینترنتم شدیداً وضعیتش به هم ریخته است. اجازه بدید من روی یوتیوب ببینم. دوستانی که در یوتیوب هستن، صدای بانو نازی رو دارید از توی توی یوتیوب؟ وضعیت وخیم اینترنت ما جنگ زده ها میمونه. خب تا حد نصاب رو ما بگیریم، حد نصاب عزیزانی که داخل لایو باید باشن. من یه دو کلام قبلش صحبت بکنم تا خدمت شما عرض بکنم هرچی ما داریم میکوشیم که آگاهی رسانی بیشتر بشه، اطلاع رسانی بیشتر بشه، مردم دیگه اون زمانی نباشه که نه برنامه دم دستشون بوده، نه اصطلاح آگاهی دم دستشون بوده، هر کی از هر کجا هر چی میذاشت و اینا. متاسفانه برنامه‌های ما که بماند، فضای مجازی این قارچ توش یک سری افراد رشد کردن، همینجوری دارن میان بالا. شما باور نمیکنید، من هر روز که میام تو یوتیوب، هر دو روز یه بار، هر روز یه بار، بالاخره هر موقع میام یوتیوبم رو باز میکنم که حالا به برنامه ببینم یا حالا چیزی که نیاز دارم رو ببینم، یهو میبینم تو صفحه یوتیوبی من چند نفری میان بالا. اصلا یکی هست، حالا بهش من بعد از این پهلوی کاوه به اونم میپردازم، اسمش سیاه سفیده، یه همچین چیزیه. پسره با آستین رکابی پشماش بیرونه، با آستین رکابی اومده، خیلی پسر خاله. خب امروز یه خانم رو میاریم بالا پاکسازی بکنیم. عجب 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 عجب. از وجنات تو معلومه تو کی هستی، از این رفتار و کردار تو مشخصه. گرچه قبلا دوستان به ما گفته بودن شما یک آدم دروغگوی شیادی، ولی خب شک نکن که از سری بعد برنامه ها به تو میپردازم و یا میای بالا اینجا مشخص میکنی که این حکایتی که تو داری اینجوری قشنگ میای پشماتم بیرون ریختی و آستین رکابی نشستی و بعد چی کار داری میکنی؟ جنگیری میکنی. عجب. ما هم که گوشامون هر کدوم اینقدر دیگه احتمالاً. و شما هم که هر کی به هر کیه. خیلی خوب، خیلی خوبه، خیلی خوبه.
حالا من بعد از این انشالله با تو هم کار دارم، با یکی دیگه هم این برنامه رو اصلا برای اون درست کردم، یکی به نام دلارام، بوستان دلارام، یه همچین چیزی. امروز دیدم که این آقا داره ابطال سحر میکنه و میگه ابطال طلسم. فرق طلسم و سحر رو نمیدونه. من براش نوشتم پیجش هم کوچولوه ولی براش ارزش قائل شدم، رفتم براش نوشتم دوست عزیز، هم میهن گرامی، شما فرق مثل این که طلسم و سحر رو هنوز نمیدانی و شما عاملیت داری، سحر الان اومدی باطل میکنی و سحر باطل کردن، طلسم باز کردن به همین مفتی هاست. 2 آیه قرآن خوندی طلسم و سحر باز شد. بعد بفرمایید که یک ساحری که عمرشو گذاشته تو سحر و سحر کردن با 2 فسیکفیکم الله و هو السمیع العلیم باطل شد رفت. باز هم عجب، باز هم عجب. و بیچاره مردمی که پایین این میرن میمیسن استاد تو کجا بودی که من شوم چاکرت؟ استاد کجا بودی که کنم شانه سرت؟ مردم دست از جهل بر نمیدارید، دست از خرافه بر نمیدارید، دست از ندانم کاری بر نمیدارید، نمیخواید عاقل بشید، نمیخواید یه ذره فکر بکنید. چندین چراغ داری و بیراهه میروی. مصداق اون شدید دیگه. ما که میم صحبت میکنیم فوش زیر و بالای ما رو میکشید. میگیم آقا یه ذره عقلتون رو به کار بندازید، یه ذره به خودتون بیاد، یک ذره فکر بکنید. سحر مگه همینجور مفتکی به عمل میاد که مفتکیه که بیاد بشینه و مفتکی با 2 کلام از بین ببره؟ یا اون یکی پشمای سینه‌شو بیرون ریخته و خب بسم الله الرحمن الرحیم اومدیم که در خدمت شما باشیم، یک چند تا جنم در بیاریم بیرون. خیلی خب، حالا تعدادمون 41 نفر. من مثل اینکه باز مجبورم یه مقداری در مورد این مسئله صحبت بکنم برای شما. دوستان عزیزان، هم میهنان، دوستان گرامی، من از بس گفتم زبونم مو در آورده و وای به اون کسانی که اینجا میان میشینن بعدش هم فکر میکنن اینجا ما کودکستانه یا مثلا چه میدونم اومدیم وقت تلف کردن یه برنامه بذاریم و بعدش هم بریم. حالا میاد اینجا نیم ساعت هم گوش میده، دهنش باز میشه، بعدم میره میگیره میخوابه. عزیزم اینجا جای شما نیست. اینجا جای افرادی است که اومدن آگاهی کسب بکنن. ما بیکار نیستیم، باور کن. من الان میتونم برم بگیرم بخوابم. از صبح رفتم 2 تا یه موتور برق تو باغ ایراد داشته باز کردم، یک اره موتوری رو باز کردم سرویس کردم. خسته هستم، میتونم برم بگیرم بخوابم. ولی اینو دیدم اصلا فیوزان پرید. سلامت باشید جناب نعمتی، خدا بهتون عزت. اینو دیدم گفتم که باید بیام یه برنامه درست بکنم و مجدداً برای 100مین بار، 1000مین بار بیام بگم هم میهن، هم میهن، هم میهن، هم زبان. نه هر که سر بتراشد قلندری داند، نه هر که آینه داشت سکندری داند. مگه هر کی اومد ریش و پشم درست کرد، اومد نشست اینجا و حالا حرف زد، هر چی از دهنش اومد گفت، مگه شده استاد عامل؟ مگر شده استاد؟ مگر شده کاربلد؟ شما باید یه چیز رو از بنیان بدانید که من بارها اینو توضیح دادم. گفتم سحر چیست؟ سحر چیه؟ یه تعریف خیلی خیلی ساده. سحر یک نشانه، یک نشان. مثل چی؟ مثل چک، مثل برگ چک. شما یه برگ چک دارید، اینجا یه سری مبالغ نوشته شده، اینجا می امضا داره. ما همین امضا که اینجا میکنیم پدر حساب مال طرف رو در میاره، از این گور میکنه تو اون گور.
پشت سرش مأمور جلب داری، میری مأمور جلب میاری، یارو میگیرن و میندازنش زندان. این یه همچین چیزیه. خیلی ساده براتون تعریف کردم بدونید. سحر یک چکه، یه برگ چکه. وقتی شما این رو صادر میکنی نمیتونی با توف از بین ببری، نمیتونی با 2 تا اونجا آیه خوندن از بین ببری. آقا قرآن جای خودش، آیاتش جای خودش. یکی میتونه با 2 کلام آیه 1000 تا چیز از بین ببره، یکی هم کل قرآن را از سر تا ته بخونه، کل انجیل هم بیاره بخونه، تورات هم زبور هم بیاد بخونه. سپاسگزارم جناب محمدی. فایده نداره عزیزان. شما برای اینکه یک سحر رو بتونید ابطال بکنید نیاز دارید به یه سری چیزا. مهمترینش میدونید چیه؟ پشتوانه. شما چک بدون پشتوانه بکشی عاقبتت کجا؟ زندان. حالا اون چکه. اینجا ابطال سحر بدون پشتوانه بخوای انجام بدی، اون بابایی که سحر روشه اون نه تنها خوب نمیشه که بیچاره تر از بیچاره خواهد شد. اگرم یه 2 روزی حالش به هم مثلا فکر کنه خوب شده، القاءات روانی و سیگنال های خود شخصه. شمایی که میای ادعا میکنی من ابطال طلسم میکنم، ابطال سحر میکنم، قدر متیقن، قدر یقین، من اینجا بیارم از شما سوال بکنم طلسم رو برای من توضیح بده، ارکان طلسم رو بگو، شما مطمئناً خواهی در گل ماندن. نمیتونی بگی. چرا؟ چون نمیفهمی عملاً چیست و تویی که نمیفهمی چیست نمیتونی کاری برای یکی که طلسم داره انجام بدی. چرا؟ چون بنیانش رو نمیشناسی. کسی که تومور درمان میکنه، کسی که سرطان درمان میکنه، کسی که انکولوژیسته، کسی که اصلا متخصص خونه، کسی که چه میدونم متخصص بیماری های عفونی است، وقتی بهش میگی استرپتوکوک رو میشناسه. این استرپتوکوک چیه؟ این باکتری گرم، سرد، هوازی، بی هوازی، اینو میشناسه و لذا به خاطر اینکه اینو میشناسه میتونه درمانش بکنه. حالا میگه آقا در این مورد ما میتونیم از آزیترومایسین استفاده بکنیم، اینجا باید از سفتریاکسون استفاده بکنیم، اونجا میتونیم از مبندازول استفاده بکنیم، اونجا میتونیم از کلترومازول استفاده بکنیم، اونجا میتونیم از این استفاده بکنیم، از آن استفاده بکنیم. چرا؟ چون بنیان رو میشناسه. یه سری آزمایش هم جلوش هست و میدونه. خب 2 تا آیه دستت گرفتی و اومدی فقط چی بگیری؟ یا ویو بگیری در یوتیوب که شک نکن برای همین اومدی و همه ما اولین چیزی که کانال داریم همینه. منم همینم، اون بزرگم همینه، پایینی هم همینه. کسی تو یوتیوب نمیاد از بیکاری و شکم درد بیاد اینجا برنامه درست بکنه، نه. همین رو میدونن دیگه. کسی بیاد بگه من این کارو نمیکنم غلط کرده. همه این کارو میکن. دومین چیز هم که مهمتر از اون ویو هست، چون ویو پولی نمیده، مثلا همین چیزی که به ما نمیده، یعنی 1 قرون سنارسیشه ناس نمیتونی بندازید دهنت، این هست که 4 تا مشتری از این ور و اون ور بگیری، به زندگیش یه پاتو بذاری اینجا، یه پاتم بذاری اونجا، وسط زندگیش چی بزنی عزیزم؟ وسط زندگیش اینو بزنی، یه پاتو میذاری این ور، یه پاتم میذاری اون ور، قشنگ یه جوری وسط زندگیش اینو اجرا میکنی که 10 تا دیگه نمیتونن از اون چاهی که تو سنگ رو انداختی اون سنگ رو بیرون بکشن. چرا؟ به خاطر اینکه شما هیچی نمیدونی. من منتظر هستم همینجور از اون آقای سیاه‌سفید مستر پشمالو رکابی به پوش جن بگیر، از بیکاری میاد جن بگیره. خاک بر سر اون جنی که تو بیای بگیریش، خاک تو سر اون جنی که تو بیای بگیریش. از دستشویی در اومدی حالا یه جنی هم بیام بگیریم دیگه. واقعا مردم اینقدر گاگول فرض کردین شما،
واقعا این مردم رو اینقدر بدبخت مردم مشکل دارن، شک توش نکن. 90% گرفتاریشون غیر این مسائل، شک درش نکن. ولی دیگه اینقدر دیگه مردم رو ما نمیذاریم شما بدبخت فرض بکنی، بیچاره فرض بکنی، مردم رو نادام فرض بکنی که بیای بشینی از بیکاری. حالا چیکار کنیم؟ یه اینستاگرام هم بریم دیگه، یه 2 تا مشتری هم از اونجا بگیریم، یه 4 تا هم از اینجا بگیریم، یه ویو یوتیوب هم بگیریم، خدا بده برکت دیگه. حالا امروز رزقمون جوره تا فردا ببینیم باز سر کی کلا بذاریم. و خاک بر سر اون جن و اجداد اون جن که توی پشمالو بخوای بیا اون جن رو بگیری، شک درش نکن. من قبلا هم اخطار کردم، گفتم دوستان عزیز من کاری ندارم، میخوای بیا یوتیوب درست کن، بیا درست کن، اصلا کاری باش ندارم، بیا درست کن، برو پول در بیار، دنیای پول بر حسود و بر پدر اون کسی که حسود لعنت، شما هم لعنتش کنید. ولی اینکه بخوای بیای مردم رو بکنی طعمه و مردم رو از نادانی و ناآگاهی مردم و این مردمی که 1000 بار گفتم اینقدر اینا ساده هستند و نمیخوانم گوش بدن، میره تو گلگیر میکنه، یارو کلاشو بر میداره، حالش فاتحه خونده میشه، تازه میاد میگه استاد زندگیم به باد رفت، استاد کاش که به حرف شما گوش به. خب خسته نباشی واقعا. حالا که زندگی تو نابود کردی، حالا که رسیدی به روزی که افلاس پیش تو پادشاهه، حالا اومدی برای ما میگه کاش من حرف تو گوش میدم. 100 سال میخوام گوش ندی. تا کی میخواید در ناآگاهی به سر تا کی میخواید خودتون رو بزنید به خواب؟ و این افراد که انه قارچ، دوستان قارچ رو دیدید چجور زیاد میشه دیگه؟ کپک دیدید دیگه، انواع مختلف داره کپک. یه جا کپک بزنه، اون روز شما اون کپک رو از اونجا بر نداری، فردا 10 برابر شده. اینقدر اسپور پخش میشه این اطراف، میزنم اینجوری میاد بالا. دقیقا فضای مجازی مام شده مثل چی؟ مثل همین جریان کپک. من میام یه پاکسازی میکنم، اولش هم میگم آقا دوستان این پاکسازیه. خیلی از عزیزان کارشون با این راه نمیفته، خیلی هم راه میفته. میرم 3 روز 5 روز مریضم که هنوز از اون پاکسازی که من چند روز قبل انجام دادم هنوز من مریض احوالم. بعد یارو میاد اینجا میشینه قشنگ خیلی مرتب، پشما سینه‌ش هم میریزه بیرون، یه آستین رکابی هم پوشیده، انگار مثلا مجلس با پسر خالاش اومده، یه پاسوری هم اون وسط بزنم 2 تا پیکم برم بالا. من نمیدونم اینا واقعا مردم رو چی فرض کردن؟ چی فرض کردید مردم رو؟ یعنی اینقدر این فضا بی در و پیکر و اینقدر این فضا هیچ کس توش قحط و رجال هیچ کس نیست که شما از هر کی از هر جا خونه ننش قرض کرد میاد، بله دیگه میشه استاد علوم غریبه. طرف چسبک بهش چسبیده تو زندگیش، لا اله الا الله. فرق چسبک و با اون یکی نمیفهمه، اومده برای ما شده استاد جن بگیر، از خواب که بلند میشه دهن دره میکنه خب بریم باز یه جنی بگیریم، انگار مثلا اومده صف نونوایی واسه 2 تا سنگک بگیره. ما با دست خودمون اینا رو بزرگ میکنیم. بارها هم گفتم ما آدماییم که بسیار مستعد هستیم برای بتسازی. اگر رفتی این آدم ها رو، نه داوود جان نه سلامت باشید، اگر رفتی این آدم ها رو بزرگ کردی، اینا رو لایک کردی، برنامه های اینو فرستادی برای این و اون و آتشی از کارای این تو زندگی یه نفر گرفت، شما در آتشی که از اون کارما از اون باریده تو زندگی دیگران، آتش به زندگیت خواهد بارید. شک نکن.
شک نکن اگر کسی رو بزرگ کردی و اون تو زندگی کسی رفت کاری انجام داد، تو مقصری. درود بر شما جناب وزیر. سپاسگزارم عزیزم. پس اولین چیزی که شما در ابطال سحر نیاز داری بفهمی سحر چیه. از کجا فهمیدید سحر مردم چیه که رفتی اونجا میگه بله دیگه حالا ما تلسمان هم باطل میکنیم کافیه. بعد جالبه میگه شما اینو میتونید باز خودتون برای یکی دیگه انجام بدید. همین گلشن دلارام، نمیدونم چی اسم برنامهش، راز گلشن دلارامی همچین چیزیه، گلشن دلارام. دوست عزیزم نکن با زندگی مردم این کارا رو، نکنید با زندگی مردم این کارا رو. عالم علوم غریبه بچه بازی نیست. این عالم بچه بازی نیست. خدای من شاهد بچه بازی نیست. به کتاب محمدیمون قرآن قسم، به تمامی انبیا و رسول الهی، این عالم بچه بازی نیست. کسی گیرش بکنه تو این عالم بیچاره میشه. نکنید با زندگی مردم اینجور بازی نکنید. آقا میخوای بری ویو یوتیوب بگیری، برو بشین داستان ماورایی بگو، چت جی پی تی برات بخونه، برو تعریف کن، بشین 100 میلیون ویو بگیر. بر پدر اون کسی که حسود لعنت. نکنید. به خدا آتیش زندگیتون خواهد گرفت. نکنید. تو نمیدونی عالم علوم غریبه چیه. تنگه‌شو باید خورد کنی. میتونی؟ نمیتونید. شما چیزی نیستید که بتونید. اجازه دارید؟ نه. عاملیت دارید؟ نه. چی دارید پس؟ اسم رسم دارید؟ نه. گلشن دلارام، نمیدونم سیاه و سفید، اون یکی دیگه استاد کاوه 110، نمیدونم شیخ ظاهر فریب، اون یکی دیگه اژدها سوار بزرگ، اون یکی دیگه نمیدونم تیام. ای لعنت به همه شما بیاد، لعنت به زمین آسمون به اون کسی بیاد که از روی کلک بازی فقط به خاطر ویو یوتیوب و برای جمع کردن مشتری زندگی مردم رو داره به بدبختی و فلاکت میکشونه. لعنت به زندگیتون خواهد بارید. نکنید با مردمی که در بیچارگی گیر افتادن. نکنید. این مردم همینجوری تو بدبختی هن. این مردم به اندازه کافی دارن میخورن. نکنید با مردم این کارو. اون فرید، آفرین داوود، اون فرید چند روز پیش یه بنده خدایی برای بانو نازی، من اسمم نمیبرم، دوستان اینم من به شما بگم، دوستان گرامی، من از فرید خوشم نمیاد. نه به واسطه این که نمیدونم همزبان من اهل افغانستان، نه، من دوستان میدونن من برای آدمهای شریف همزبانم که روزی همریشه ما، اینا همریشه ما هستن. حالا یک عده‌شون اومدن اینجا تو مملکت دارن دیگه اون چیزی که در قوم خویشاشون بوده چیز میکنن، من با اونا کاری ندارم. اونا رو باید گرفت از هر کجا باشه، فرق نمیکنه. ایرانی هم جایی باشه همین کارو بکنه، باید یه تیپا درش بزنی بندازش بیرون، فرق نمیکنه. به خاطر اینکه این آدم از مردم سوء استفاده داره میکنه. همین آقای فرید خان چند تا اکانتش تو اینستاگرام بسته شد، بند شد، به خاطر چی؟ بخاطر همین کلاهبرداریاش. من دوستان با زندگی شخصی کسی کار ندارم. عزیزی بزرگواری اومده یه سری چیزا از زندگی شخصی این آقا فرستاده با سند و مدرک که نمیدونم اینه اون کارو کردیم. دوستان گرامی عزیزان، فرید، کاوه، این اون فلان در زندگی شخصیشون هر کاری میکنن به من ربطی نداره. ما اینجا آبروی زندگی شخصی کسی رو نمیریزیم. خودش میدونه، خودش فساد اخلاقی داره، خودش میدونه، فساد مالی داره، خودش میدونه. آنچه که ربطی داره به این عصر و این کار، گرچه اون کارم در حیطه این کارا کرده، ولی اونا زندگی شخصیشه و ما اون قسمت آبرو رو نمیریزیم، کاری نداریم. مثلا چرا باید این کارو بکنی؟ پس دوست عزیز، شمایی که لطف کردی این زحمت رو کشیدی، ما این رو بدون، اینجا هم دارم میگم همه بدونن،
من با آنچه که تو زندگی شخصی هر کسی کاری ندارم. اون چه که صحبت منه در وادی علوم غریبه تو این کانال است، تو این کار است. اونم به صورت درست دارم میگم آقای محترم، دوست محترم، دوست گرامی، شما این کارو کردی، این کارو کردی. آقای کاوه که بزرگ همشون تویی، با اون ظاهر و شکل و شمایلی که درست میکنی مردم رو گول میزنی، همچنان از شما درخواست کردیم منتظریم در یک لایو بیاد، اما اگر در این لایو بیایی شاید که نمیای، هیچ موقع نخواهی آمد، چون چیزی برای گفتن نداری، چون بی سواد مطلقی، چون آدمی هستی که فقط بلدش با شکل و شمایل مردم رو گول بزنی، همین، هیچی بلد نیستی، هیچی هم نداری. اگر داری بسم الله یه لایو ست کن یا من ست میکنم در حضور مردم. بازم دارم میگم این دفعه 1000مین باره دارم میگم، در تلگرامی که همین الان هستم تشریف بیار، مایکتم بازه، مایک منم بازه، مایک همم بازه. و نمیاد. چرا؟ چون اینقدر شاکی داری، اینقدر جواب مردم رو ندادی، اینقدر پول گرفتی جواب ندادی، اینقدر مردم رو وزار بدبختی انداختی. یا همین الان تو همین لایو چندین نفر همینجا هستن که از جناب عالی شاکی هن. یا بلاکشون کردی یا جوابشون ندی یا تهدیدشون کردی. همینو به ما ربط داره، بقیه‌اش ما ربطی نداره. اونم نه اینکه بریم چاقو بذاریم بیخی گلو کسی، نه. مثل بچه آدم 1000 بار از شما و دیگران خواستم. پس دوستان گرامی، اون کسی که میاد ابطال سحر میکنه اول باید بدونه اون سحر چیه، باید بتونه تنگه اونو نگه داره، باید بتونه پشتوانه اونو نگه داره، مثل یک چک بدون پشتوانه نباشه شما برای یکی بکشی. بعد اینجا عالم علوم غریبه است، اینجا عالم ماوراءالطبیعه است، اینجا شوخی نداریم، اینجا نمیدونم بری از طرف رضایت بگیری نداریم، اینجا بازی نداریم، اینجا بازی کردن در کار نیست، اینجا شوخی نداره، اینجا چپ پاتو گذاشتی میخوری، بعد میخوری، بعد زندگی من تو بخوری اصلا مهم برای من نیست. چرا؟ چون تو فهمیده داری یک کار غلط رو میکنی، عمدن داری یک کار غلط رو میکنی، ولی اون بدبختی که میاد به تو اعتماد میکنه و زندگیشو میزنی نابود میکنی، اونو بدبختی میندازی. بعدشم سحر تومن سنار با طلسم فرق میکنه. دوست عزیزی که میگه ابطال سحر، ابطال طلسم ابطال کردنی نیست. این دفعه 1000م. لااقل اگر نمیدونید بیاد بشینید یاد بگیرید، برید یه ذره کار بکنید، بعد پاتونه بذارید جایی که به خاطر ویو گرفتن کارا رو نکنید. عزیزان من، بارها بهتون گفتم سخت ترین کار در ماوراءالطبیعه کار پاکسازی، ابطال اینا سخته، این کار سختیه. من 20 سال تو این راه هم هنوز که برای یکی این کار رو انجام میدم پشت سر هر هفته ازش میپرسم حال احوالت چجوریه، خواب دیدی ندیدی، اوضاع چجوریه. آدم شده که کارشو انجام دادم، دوباره برگشتم یه جلسه دوباره اعاده کردم براش، بفرمایدم این سید داوود اینجاست، دوباره برگشتم رو سرش. نه مثل شما فقط پولو بگیر خداحافظ شما، بعدم پیام میده اصلا یا نمیشناسیش یا تهدیدش میکنید، میگی برو سرکه نمک دوش بگیر، یه اگزومای پوستی نداره، اونم ایشالله با کارهای تو میگیره، میشه مفلس عظما. ضمناً شمایی که خودت ابطال سحر برات میکنن مشکل داری، دوست عزیزم آقای گلشن دلارام، آقای نمیدونم گلشن اسم چی هست نمیدونم، عزیز من، اون کسی که خودش تو سحره اون نمیتونه برای یکی دیگه باز ابطال سحر بکنه. نمیدونم شما چرا اینجوری نمیفهمید یه چیزو، بیاد یاد بگیرید، با مردم بازی نکنید. از بس که به خدا قسم داد میزنم جوش میزنم، یه گدم که میشینم فقط هر اونجا دارن میخندن، نمیدونن تو دل من چی داره میگذره، نمیدونید این عالم چیه، نمیدونید. بدونید شلوارتون رو خیس میکنید. بسیار خوب، بریم دوستان عزیز. یکی دو تا سوال از اینجا سری جواب میدم، یکی دو تا سوالم از تلگرام جواب میدم. عزیزان یکی ما عزیزان
بانو نازی مایکاتون رو باز میکنه و 35 میلیون تومان گفتن دعوت برحتیه رو. 35 میلیون تومان کی گفت؟ من گفتم. آره به زودی جناب پوریا نظری حتما اراجیف آقای کاوه رو میذارم، هیچ قصه نخورید. سلام استاد، خسته نباش. درود بر شما. عزیزان دوستان گرامی، وامیستید من پاسخ میدم در تلگرام، سوالتون رو یه نفر میپرسه اونجا رو جواب میدم، دوباره یه سوال، دوباره پشت سرم سوالاتتون رو نپرسید لطفا. بفرمایید آقای مستر. سلام استاد، درود خسته بر نباشی. شما وقتتون عزیزم. بخیر. درود بر خوشحال شدم شما. صداتون رو شنیدم. خواهش میکنم بازم عزیزم. چندین سلامت باشید. زنده باشی. ممنون از شما که این همه زحمت میکشید برای مردم، بالاخره اطلاعاتی مفیدی در اختیارشون خواهش قرار میکنم میدید. عزیزم. خواهش بله، میکنم. ممنونم از شما. سوال داشتم استاد، حالا زیاد وقتی شما رو دوست دارم نمیگیرم، خواستم ببینم این روشی پاکسازی که تو خود لایف تقریبا چند روز پیش میشد قرار دادین، اینو اگه مثلا من انجام بدم ولی توی خانواده‌ای باشم یا مثلا پدرم مادرم دچار چسبکی مثلا محیطی باشن، اگر رزقشون رو بخورم دوباره مبتلا میشن؟ اولا که کسی که چسبک داره تو زندگیش، چسبک شخصیه، چسبک انتقالی نیست. یعنی شما اونی که میبینید من میگم انتقال میده، رزق میده، این میده، اون مسئله سحره. چسبک انجامش هم شخصی، فردی، آلودگی های دیگه ممکنه. چسبک نه، چسبک چیز خدمت شما عرض کنم که از آلودگی های دیگه هم ناشی میشه، ولی بیشتر شخصی. اگر شما خانواده آلوده هستن، خب دستور بذارید همه انجام بدن، چرا شما فقط انجام بدید؟ آخه استاد مشکلی نیست که خانواده‌ام اصلا هیچ اعتقاد نه، یعنی پدرم درست مادرم میفرمایید. خواهرم هیچ اعتقادی درست به این میفرمایید. خب من الان حرفا بهتون این ندارن. راه حل میگم، این راه حل رو انجام بدید. خیلی ممنون. اول ماه قمری که شد، 3 روز همون پاکسازی که من همین چند شبه به قبل خوندم، همون رو چیکار میکنید؟ اجرا میکنید. یعنی در یک اتاقی که اتاق خوابتونه اجرا میکنید، یه ذره آب میذارید جلوتون، از اون آب گوشه های تمام منزل روی آینه ها اینا میپاشید. بعد از اون میاد دستور چسبک و انصراف رو انجام میدید. یادتون نره. بله درست، ولی خب استاد مثلا اتاق هم مخصوص نی، ایراد نداره؟ اشکال یعنی نداره. نه مثلا اشکال نداره. اشکال و نداره. حتی اگرم پدر مادرم فهمیدن مشکل نداره که مثلا یه وقت مسخره میکنن، چون اونو اصلا اعتقادی اصلا ندارن. کاری نداشته اگرم باشید با فهمیدن. اونو، شما عملتون رو انجام بدید، کاری نداشته باشید. استاد یه سوال دیگه هم داشتم شما، خواستم ببینم که من حالا یعنی تقریبا 3 سال و نیم پیشه، 3 سال و نیمه که بعد اون اتفاقی که برام مثلا افتاد دچار این بیماری شدم، هرچی آزمایش اینا دادم مشخص نمیشه. خواستم بدونم که از طریق ماورا هیچ راهنمایی، هیچ کمکی، هیچ مسیری نمیتونم پیش برم. خدمت شما عرض بکنم، من قبلا هم به شما گفتم از طریق ماورا نمیتونن به شما بگن که شما مثلا دوچار مثلا چه میدونم استافیلوکوکی، دوچار این ویروسی، دوچار این باکتری هستی. متوجه شدی؟ اما این که شما، من فکر میکنم در بدن شما یک جهش داره شکل میگیره، یه چیزی که وقتی شما مثلا دارویی میخوری، یک عامل مثل حالت استرس یا اینها، چه میدونم حالا کورتیزون یا هر چی دیگه ممکنه باشه که این باعث بشه بدن شما حالت مقاومت پیدا بکنه و اون دارو که باید، مثلا داروها معمولا میدونید که باعث میشن که سیستم ایمنی بدن بیان و اون حالا باکتری هست یا حتی ویروسی هست اون از بین ببرن. یه همچین چیزی حالت سردرگمی برای سیستم ایمنیتون ایجاد کرده. متوجه شدید؟ این همچین چیزی ممکنه باشه. مثلا حضرات بزرگ، من حضرات بزرگی مثلا سوره آیت الکرسی یا سوره قاف که مثلا از اصلا حضرات مقربی خدا هستن، چون با خدا مستقیم ارتباط دارند و خدا هم دانای مطلقه، از نمیشه عزیزم. شما اصلا از خدا و اینا بیا بیرون عزیزم. آنچه که شما در مورد اینها فکر میکنید این نادرسته. از گذشتم گفتن اینا نادرسته، من الان جاش نیست بگم عزیز من.
شما آنچه که در مورد این حضرات، در مورد بقیه موجودات فکر میکنید، در مورد ارتباط با خدا، اصلا خدا و اینا همش عزیزم یه بحث دیگه است. عالم ماورا اون چیزی نیست که شما فکر میکنید تو کتابا نوشتن، نه اصلا نیست، یه چیز دیگه است عزیز من. متوجه شدید؟ یعنی از راهی پزشکی اگه هیچ نتیجه نگرفتم یعنی دیگه به ناامید بشم. عزیز من نگاه بکنید، گوش بده عزیزم. شما باز برمیگردی سر خونه اوله. من یه حرفی بدم باز دوباره ریویو از اول، باز دوباره میری از اول خط. عرض کردم خدمت شما، گفتم من میدونم عزیز من، میدونم. نگاه بکنید، قبلا هم به شما گفتم که شما اول چسبک و انصرافت رو انجام بده. شما انجام دادی؟ ندادی. خب عزیزم من خیلی خوب دیگه. پس وقتی من به شما دارم میگم یه چیز رو انجام بده، حتما یه چیزی میدونم. گفتم آقا این اول انجام برو بده، بعد بیا من اصلا بدی دستور پزشکی میدم، برو اول اون انجام بده. شما خب انجام ندادی عزیزم دیگه. شما رو انجام بده. بله اون دارویی که دکتر همدهزاد برام نوشتن، جناب دکتر دهزاد نوشتن و اونا بیمه قبول نکردن، گفتن یعنی به نسخه پزشک باشه حتما. بعد پیش هر دکتری هم رفتن گفتن باید خب ایشون میتونه خودی همون. بله خب حتی داروهاتون چیه آقا جان؟ داروتون چیه؟ داروهاتون چیه؟ تو واتساپ هست. دکتر دهزاده؟ بله دکتر دهزاد. خب باشه، من اگه دکتر دهزاد الان توی لایو باشه، دکتر دهزاد اگر صدای من رو شنیدید یا لایو رو دیدید، برای من دوباره داروهای آقای موسوی رو بفرستید ببینم من میتونم تهیه بکنم برایشون بفرستم. دستون نکنه اگه بتونید مثلا نسخه ایش کنین میتونم خرید. اصلا ربطی به اون نداره آقا جان. من از دکتر دهزاد میگیرم ببینم چقدر هزینه‌اش میشه، بعد میگیرم برات. بعد استاد یک سوالشه مثلا فقط زود عزیز من که دیره، دیگران مثلا ممکنه به خاطر همین چسبکم باشه که مثلا خیلی از راهها درست نمیشه یا مثلا به نتیجه نمیرسم. کلا شما هر مشکلی هم تو زندگی داشته باشی این بیسش چسبکه. گفتم برو انجام بده دیگه. وقتی یکی یه چیزی میگه شما چرا دوباره برمیگردید اضافی یه چیز رو اضافه میکنید بهش؟ گفتم وقتی میگم برید آقا استفاده بکنید این رو انجام بدید، برید انجام بدید عزیزم دیگه. برید انجام بدید. بعد یه سوال با سوال عزیز سری دیگه، سری عزیزم سری. باشه سری. اون 3 روزی که قرار شد تو لایو دستورات اون رو انجام بدم، اون یه هفته دستور مکملی رفع چسبکم انجام بدم دیگه تکمیل میشه، درسته؟ مکمل رو فعلا نمیخواد. شما همون چسبک و انصراف رو انجام بدید. اون مکمل برنامهش مشخصه. برنامهش ببینید تو برنامه بهتون گفتم که برای چی اون رو باید انجام بدید. اون فعلا به درد شما نمیخوره. اول برو اون رو انجام بده عزیزم. باشه چشم. یعنی رفع انصرافم یه هفته بعدش انجام میدم، درسته؟ 3 روز بعد عزیزم. شما این برنامه رو نگاه نکردی؟ عجل خودت همینجوری امان. من فراموش دارم، میدونم تازگی عکس این مشکلات. 3 روز بعدش عزیزم. 3 روز بعدش. 3 روز. باشه چشم. خواهش میکنم. موفق باشید. خواهش میکنم. خواهش میکنم. خب خدا خواهش میکنم. خب نفر بعد رو بانو نازی بی زحمت باز بکنید مایکشون. کسی که فنر و باتری در قلبشه میتونه چسبک رو انجام بده. فنر و باتری من توصیه نمی کنم. شوک برای شما یه کمی ممکنه شوک ایجاد بکنه براتون عزیزم. من توصیه نمی کنم. شما اگر فکر میکنی برای شما شوک‌زا نیست انجام بده عزیزم. من خیلی آدم محتاطی هستم عزیزم، خیلی محتاطم. الو بفرمایید. سلام استاد، درود بر شما. مزاحمتون شدم، ببخشید وقت گرانبهاتون خواهش میکنم. میگیرم. خواهش. شبتونم بخیر استاد. چند تا سوال داشتم خواستم ازتون بپرسم. اینکه استاد من دستورات شما رو که اجرا کردم یه مشکلاتی که برام پیش اومده بود 3 سال بود، یه داستانایی تو زندگی من
بله افتاده بود، قفل شده بود و اینا، با دستورات شما رفع شد. همینجا دارم بله میگم، هم بشنون. بله و اینکه بعد از اینکه دستورات شما، یعنی چسبک، ماورا، دوباره بله رأی شرعی شما رو انجام دادم و بله اینا، به فاصله 2 هفته از آخرین پاکسازی که کردین، بله جلوی خونه من گربه مرده پیدا شد. اینم بگم سحرم داشتم تو خونه درست پیدا کردم. درست خب بعد با دستورات شما، یعنی همون کاری که گفتید، بله همون کارا رو انجام دادم، عین همون کارا رو. بله ولی 2 بار هست که جلوی خونه من گربه مرده پیدا میشه. یعنی از گربه هایی که من بهشون غذا میدم، اها. از اونا بود. چون من از اون داخل آپارتمان یه دونه گربه دارم و بله. 13 تا هم جلو در خونه دارم. خب من در از مورد این اونا گربه مرده بودم. مردا بهتون یه چیز بگم دوستان عزیز. یکی از مسائلی که برای خود منم اتفاق افتاده این هست که این موجودات اگر شما در حریمتون وقتی میخوان صدمه بزنن، وقتی نتونن به شما صدمه بزنن یا حفظ و حصاری داشته باشید، اینا اولین چیزی که نشانه میرن حیوانات اطراف شماست و اولینش گربه است. گربه، طوطی، حیوانات دیگه، پرنده‌های دیگه شامل میشه. درست هست. یعنی آره میخواستم به من صدمه بزنم ولی به گربه بله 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 من برای خودم اتفاق افتاده. گربه‌مو در از 2 ساعت چوب خشک کردن. یه اتفاق افتاد من زمانی که رفتم دیدم انگار 10 سال این چوب شده، انگار یه گربه رو برق بگیره. دقیقاً به همین حالت متاسفانه گربه 3 ساله. اوکی. یه سوال دیگه هم داشتم، میخواستم متوجه بشم که مطمئن بشم که من آلودگی دارم هنوز یا نه. بله باز نظر شما رو خواستم بپرسم. من چون از من صوت مدیوم شما چیزی هستم. متوجه نمیشم خانم. اگر شما مثل این آقای موسوی، این آقای موسوی وقتی صحبت میکنه قشنگ مشخص آلوده است، شما ولی آلودگی. درود بر شما دکتر دهزاد. آلودگی ندارم. نه من از شما آلودگی نمیبینم، یعنی صوتتون که به من میخوره. جدا. بله دکتر دهزاد خوشحال شدم. تندرست باش. دکتر دهزاد درود بر شما، خستم نباشید. دکتر دهزاد یه زحمت بکشید امشب که خسته اید، فردا اگر شد این داروهای جناب آقای موسوی رو میگن که مثل این که داروهایی که نوشتید رو بیمه قبول نمیکنه، بفرستید من ببینم که چقدر هزینهش میشه که لااقل آزاد اینا تهیه بشه برای این بنده خدا فرستاده بشه. خدا بهتون عزت بده. خب استاد عذر میخوام. یعنی اینکه الان من چون نماز میخونم یه حالت لمسی هستم و حسی هستم، مدیوم هستم. نه انرژی هایی که دور من هست متوجه میشم، فشارهایی که روی پوستم میاد نه یا حتی گاهی وقتا حرکات غیر عادی دستم به خاطر فشارهایی که اونا بهم وارد میکنن. این به خاطر آلودگیه یا اینکه مدیوم هستم؟ یعنی چی دستتون میپره بله اینجوری بعضی اوقات تیک میزنه که اینجوری؟ اینقدر فشار، آره بله، نه فشار اون زیاد باشه، کمبود دارید، کمبود تو موجودی. کمبود داری خانم، کمبود داری. یعنی به نگاه خاطر بکن. ویتامینه. نه احتمالاً کمبود املاحه، مثل منیزیم این هست. نگاه بکنید دوستان، من از یه اون چیزی بابت بهتون بله میگی؟ من یه چیزی بهتون بگم دوستان عزیز. یکی از حکایت هایی که به قول استاد و شیخ الاژدها سوار، ویتامین منیزیم، یکی از مواردی که اتفاق میفته اون عزیزانی که به مواد مخدر یا سیگار یا الکل اینها اعتیاد ندارن، آدم سالم هستن و اینها منظور سالم یعنی سلامت دودی مودی ها، وگرنه همه سالم هستید، من کاری با اون سلامت چیز ندارم. درست. وقتی این موجودات در کنار شما قرار میگیرن به دلیل اینکه حوزه الکتریکی و حالا مغناطیسی یا آنچه که در اطراف شما جریان داره از یونهای بدن شما تشکیل میشه، یونهای مثبت و منفی، خدمت شما عرض بکنم که اینها عین یه موتور میمونه که سوخت شما رو میخورن، انرژی میکشن از شما. وقتی شما بدنتون رو تأمین نکنید استخوان درد میگیرید، پرش عضلانی میگیرید، پرش ماهیچه‌ای میگیرید و این نیست که شما به تو جسم و روحتون رفتن نمیدونم توی رگ و اندامتون، نه. بعد
ماشاءالله دیگه مردم ایران هم که از بس ماشاءالله انقدر وضعیتشون خوبه، بخوره هر کی سر سفرش 100 کیلو گوشت میخوره هر ماه، ماشاءالله گوشت شده برای همه ما آرزو. یواشاش باید بریم سنگ بخوریم دیگه. این هست که خدمت شما عرض بکنم که شما باید حتما املاح و اینا رو در بدنتون میتونین بالانس بکنین. کلسیوم، منیزیم که پیش زمینشه برای جذبش، و الان هم داروها یه جوری شده که به قول دکتر دهزاد میگه همشون میگن گچه، برای چه آشغالی به خورد ما میدن واقعا این داروها. حالا سعی بکنید که اینا رو مطمئنن شما یه مقداری از نظرت. بعد بانوان کلن استاد کم بودن. چرا؟ چون بانو در هر یک ماه چند روز کلن اصلا شیرفلک است دیگه، هرچی خون و اینا داره کلن میره از تو بدنش. بعد ما این وضعیت خورد و خوراک هم که چی دیگه، همه کم بود و 1001 سوء تغذیه و اینا میافتن. این است که یه مقداری باید تو این بحث سعی بکنید که حالا ما بگیم برو بادوم بخور، بادوم چند صد هزار تومان، بگیم برو گردو بخور، گردو چند صد هزار تومان، چی کار بکنه این ملت؟ این است که باید یه مقدار از این ساشه های منیزیم بگیرید. این هستن چیزن. آره. بعد حالا هر چند روز یه بار یه روز بریزید زیر زبونتون یا تو دهنتون، بذارید با همون وزاق دهن جذب بشه، مطمئنا نتایج خوبی میگیرید. بله. بعد استاد یه چیز دیگه هم که خواستم بهتون بگم، من الان با بانو نازی صحبت کردم، بهشون گفتم یه مبلغ کنار گذاشتم برای کمک به لایو، هرچند که همین کانالتون هرچند که کمک ناچیزیه، ولی خب خیلی ممنون. من زندگیمون رو، یعنی اون کارایی که برامون کردیم واقعا سپاسگزارم. خانم زاهد یه چیزی من به شما بگم، جون شما سلامت. همین که شما گفتی برای ما رسید، برو اونو بده برای خودت دارو بگیر. نه اصلا من تعارف که ندارم که. خدا عزت بده، خدا عزت بده عزیزانی رو که مثل عزیزانی که مثل آقای ضیایانپور، مثل جناب بنادری، مثل جناب وزیری، مثل آقای نعمتی، مثل عزیزانی که به کانال کمک میکنن، کمک کردن، مثل خواهر سید داوود، خود سید داوود، عزیزانی مثل خانم ابراهیمی، اینایی که به کانال کمک کردن. خدا بهتون عزت بده. باور بکنید با اون مبلغ شما این کانال گرهی از گرهاش باز نمیشه، ولی شما میری یه 2 بسته قرص میگیری که اون حکایت بدنت بدتر نشه. اون برای من به درد من نمیخوره. نه نگاه بکن، اون به درد من نمیخوره. شما برید اونو برای خودتون خرج، برید پول بدید، اونو بدید 0.5 کیلو گوشت بخرید، سیخ بکنید بخورید. از سمت من برای شما. استاد اصلا گوشت خار نیستم، خیلی هم بدم میاد. از گوشت اتفاقا چیز بدی نیست. گوشت شما از گوشت دیگه. نه اون کسی میگه شما گوشت نخور، والا من تا اونجایی که میدونم من خودم گوشت میخورم. اینجوری نیست. گوشت شما گوشت باید بهش بدی دیگه. گوشت شما نبات که نمیشه بهش بدی که. آره گوشت شما گوشته، ولی خب اصلا زیاد نمیتونم بخورم. حالا در این حال اشکال نداره. حالا در این حال دیگه خود شما میدونید. من خدمت شما عرض بکنم که آنچه که از من هست شما خواهش میکنم. خدا عزتتون بده. تندرست باشید. خواهش میکنم. ممنون. شکر به خاطر وجودت. سلامت باشید. خداوند عزتتون بده و تندرست باشید. عزیز بعدی رو بشنم. خواهش میکنم. شب شما هم بخیر باشه. برای عاملیت صلوات بعد بفرمایید. سلام استاد. درود بر شما محمد آقا. شبتون بخیر. سپاسگزارم عزیزم. بفرمایید. شما یه دستور گذاشته بودیم برای تقویت چشم سوم. 2 قسمت داره استاد. بله 2 قسمت داره. کدوم دستور؟ انقدر دستور من دارم من نمیدونم الان کدوم دستور میگه. حالا من به شما یه مقدار میگم که چجوریه. بعد نمازها 21 بار آیه و اندو مفاتح الغیب رو میخونیم. خب 21 بار هم سوره شمس رو میخونیم. خب
که اینا باید پشت نمازا خونده بشه. خب من چون سر کار میرم یه جورایی نماز عشا نمیرسم، چون موقع نماز عشا من تو مسیرم، یعنی تو خب ماشینم که باید برگردم خونه. درست. خب یعنی اشکالی نداره من نماز رو نخونم ولی اون سوره ها رو بخونم. اشکال نداره. ممنون استاد. خواهش میکنم عزیزم، تندرست باشید. من قبلا یکی از دستورهای شما رو انجام دادم، اون حرفای شما رو هم گوش کردم. خب یعنی داشتم به نتیجه میرسیدم، یعنی حرفای شما همشون مو به مو دقیق در می اومدن، ولی خودم یه جا کلا دستور از وسط نصف کاره بود درست که مجبور شدم رها کنم، درست. ولی حرفای شما همشون درست از آب در اومدن استاد. سلامت باشید، خدا بهتون عزت بده. حالا بابت این دستور، این راهنمایی الانتونم خیلی ممنون. خواهش میکنم، در پناه خدا باشید عزیزم. قربان شما استاد. خدا نگهدار. خیلی ممنون. خواهش میکنم، خدا نگهدار. عزیز بعدی. استاد خسته نباشی. درود بر شما عزیزم، بفرمید. استاد من دیروز رفتم بیمارستان برای عمل جراحی آماده بشم. خب بعد یه سنوگرافی گرفتن از من، سونوگرافی جواب توده داد. آها، یعنی برای در کمرم اینا. رحمتون؟ بعد بله، جا خب پایین کمر. بله. خب بعد امروز که رفتم اتاق عمل، بله. صبح قبل از این که برم گرفتم پاکسازی که هفته پیش شما گذاشته بودین، پاکسازی رو انجام دادم. بله. دوش کردم، انجام دادم، پاشیدم تو خونه. بعد رفتم به امید خدا. بله. بعد رفتم دوباره دکتر جراح عمومی که منو معاینه کرد، دید که گفتش که شما اصلا هیچی نداری، برو آزمایش و سونوگرافی و سیتی اسکن اینا از من گرفتن. گفتن چی شده که اصلا این کلا توده ناپدید شده. عجب. بعد به من گفتش که البته گفت آره، به من گفتش که اصلا کلا آخر دکتر خیلی توده خیلی پخش شده بود تو بدنم، خیلی ترسیدم. درسته. بعد که امروز اومدم این پاکسازی رو انجام دادم رفتم، کلا توده از بین رفت. خیلی هم الان فردا قراره چند تا دکتر دیگه منو ببینن انشالله توده که چی شد که ناپدید شد. انشالله که خداوند بهتون عزت بده و انشالله که اینو تندرستیتون ممنون. حاصل بشه. ما هم دعا میکنیم خداوند انشالله که به همه شما برکت بده در این که تومور از بین میره، شکی درش نیست. من مادر خودم عرض میکنم که تومور خیلی خطرناکی داشت و زمانی که قرار بود این کار براش انجام بشه و عملش بکنن، اتفاقی افتاد که دیگه مادر من گفت من یا میمیرم یا درست میشه و نمیرم. همون شب عملش کردن و دقیقاً 3-4 روز بعد وقتی رفت سونوگرافی توده‌ای در کار نبود. دکتر 4 سری فرستادش برای عکس و توموری وجود نداشت، هیچ توده‌ای وجود نداشت، هیچ چیزی نبود دیگه. این یه مسئله است که خدمت شما عرض بکنم که من دیدم و کاری هم که انجام میدم با توجه به همون یقینه و عملی است که عزیزان انجام میدن و برای من یه مسئله است که خب خداوند عزت بده، خداوند به طبیبان هم نور بیشتر بده و قوت و قدرت بیشتر بده و از اونام سپاسگزاری میکنم و همچنین شما انشالله خداوند بهتون عزت بده. ممنون استاد. اینو میخوام به خواهش همه از استادانی که واقعا میگن استاد نما واقعا بفهمن که استاد ذوالفقار واقعا این نعمت الهی که خداوند روی زمینشون آوردن که به تمام جهان بفهمونن که سلامت باشه. ماورا با هیچ کی شوخی نداره. واقعا بعد سخته. استاد این دستور بله. خیلی استاد به خدا 20 سال من بودم دیگه، یعنی واقعا دستورات شما رو انجام میدم انگار بهتر متوجه میشم، بهترم موفق میشم. دست شما درد نکنه استاد. این دستور توییدم بی زحمت یه زحمت بکش دیگه برا ما. آره اونو نه من اونو بانو نازی 2-3 روز پیشم به من گفتن شما قرار بود دستور توحید برات دستور بدم دیگه، درسته؟ بله بله. من اینو بانو نازی به من گفتم
دستور رو میفرستم که اول ماه قمری دستورشون شروع بکنه. حالا تو همون دستور براتون یه دستور شفا هم میذارم، تو همون دستور با هم سرجم بشه انشالله. آره دکتر، چون الان یه خورده سردرد و دلدردم دارم. الان انشالله فردا دلدرد برم که دارید؟ دارو برام بنویسه. آره دلدرد دارید؟ دلدرد و سردرد بعد. خیلی خوب باشه. بله. آخر لایو باش، یه ذره آب بیار آخر لایو. من یه 5 دقیقه آخر لایو برات یه چیزی بخونم، اگر تونستی حالا باش غسل بکن، اگر نتونستی همینجور دستتو از اون یه ذره بخور، بعد بذار فردا صبحم پا شدی دوباره بخور، یه ذره از اون دست، از اون جایی که به بدنت درد میکنه از همون آب بکشی شد. چشم من تار میبینه، یعنی انشالله که این درست خوب میشه. بشم با امید خدا. انشالله درست میشه. حالا با امید دست شما خدا درد نکنه. خواهش میکنم آخر لایو انشالله باش آب یه مقداری بیار. دست چشم. گل درد نکنه. خواهش میکنم. چشم حتما دکتر، ممنونم. خواهش میکنم. خدا شما رو برای ما نگه داره. خدا شما خدا. عزت بده. خواهش میکنم اصلا. این آقای چیز باز بکن، بنده خدا میگم میخوام برم سر کار. آی نعمتی بیا ببینم چی میگی شما. سر کار. درود بر شما. استاد جان 2 سوال کوچیک داشتم خدمتتون. بفرمایید. من از دوستانمون بودن، من 2 نفر رو در این پاکیزه شما رو براشون گذاشتم، یه نفرشون اصلا ایرانی نبودن. درست میفهمم. خدا درگیر چسبک بود. یه تجربه استاد شده برای من، حالا این بار ترسم از کلا ریخته از اجنه سر این داستان. کار خوبه برای این خانم تا وقتی که نگفته بودن الان محمد تو رو میزنه، تو الان اول بهش حمله کن. یعنی میخواد ما هم دیگه رو بزنیم. به اونم گفته بود که الان میخواد نعمتی تو رو بزنه. عجب. میخواد ما هم دیگه رو بزنیم. خیلی اتفاق عجیبی بود استاد. عجب. بعد که پاکسازی شما تموم شد، درسته استاد، درد سینه اصلا منو بیشتر اذیت میکرد تا خود کسی که سحر بود. درسته. آها اون بنده خدا سحر داشت. قد در سینم درد میکرد. اون سحر داشت برای خودش هم گرفته بود. خودش برای خودش سحر گرفته بود. عجب. اون موجودی که اومد خادم سحر بوده یا چسبکش بود، هرچی که بود داشت منو اذیت میکرد. نه اون خادم سحر بوده. چسبک معمولا آزار نمیده شما رو. چسبک ها معمولا مثل موجود خنثی هستن برای افرادی دیگه، مثلا شما در کنار شما، اون تغذیه داره میکنه از اون و هیچ کاری به شما نداره. ولی نیروهای سحر، خدا خادمین سحر، باید خیلی مراقبت بکنید. سعی بکنید این دستوری هم من گذاشتم داره میخونه، سعی بکنید خودتون تو حصار بکنید یا بدید اون خودش جداگانه گوش بده. اشتباه کردم نکردم. آره شما اصلا سعی بکنید کارو نکنید، چون نگاه بکنید اگر شما بخواید اونجا مثلا نقشی عامل رو بازی بکنید، صدمه بخورید، دیگه بخواد تا آدم بیاد یه کاری انجام بده، کار از کار میگذره، ممکنه یه اتفاق بد براتون بیفته. متوجه هستید؟ باید خیلی مراقبت بکنید. اگر هم میخواید این مثلا پاکسازی بزنید کسی مثلا گوش بده، حالا یا بدید خودش گوش بده، یا اگر مثلا پهلوش واسطید باید خودتون رو تو حصار بکنید که آسیب نبینید. آقا جان این درد سینه‌ای که به من می آورد، من حالا بعداً چندونشم رو پاکسازی رو گوش کردم، مال تغذیه است. ولی در سینه‌تون مال تغذیه است. آلوده چاکرا نه اون مال مکش چاکرا 4متونه. اوکی. لحظه تغذیه میکنه ولی آلوده نچسبیده به من. نه اون اگر بچسبه که نگاه بکنید وقتی میچسبه همزمان از چند تا چاکرا، شما مثلا چاکرا یکتون شروع میکنه به تغذیه کردن، های سوم چهارم از پایین کمر. درست. استاد جان یه سوال دیگه داشتم، بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. استاد یادتون هست برای من یک حصار کروی انجام دادید زمانی که درگیر بودم در منزل؟ استاد جان می‌خواستم ازتون بپرسم امکانش هست من اگر بعداً خواستم یک دعوتی انجام بدم، من این آب رو بذارم برای اون حصار کروی که شما بر من زدید و خونه حصار بشه؟ یعنی چی دعوت؟ یعنی نه اگه بعداً من خواستم خادمی دعوت بکنم یه عملی رو انجام بدم، امکانش هستش که من از این حصار شما استفاده بکنم، یعنی وایس شما رو پلی بکنم، آب بذارم و به قول گفتن حصار بشه منزل؟ این امکان هست؟ نه اون میشه استفاده کرد، ولی زمانی که شما میخوای خادمی دعوت بکنی سعی بکن که از دستور چیز استفاده بکنی. حالا از اونم میشه استفاده بکنی، اون راه میانبر یک یه دونه حصار هست.
بله همون از بله تحسین آره از اون تحسین استفاده بکن. آره. از اون تحسین استفاده تحسینش یا بکن. حسار آره نه کرویش؟ تحسینش. حصار کرویش که میشه از اون حصار کروی استفاده بکنی، اونی که من برای شما گذاشتم پخش کرد. نه استاد می‌خواستم حقیقتا خیلی مجهز برم، یعنی من که تحسین راه میان برو که همیشه برای همه آره اون تحسینش بسیار تحسین خوبیه. من می‌خواستم این وایس شما رو می‌خواستم، چون بالاخره شما نه خیلی فرق مشکل می‌کنه نه. شما حسار بکنید تا من حسار بکنم. نه مشکل نداره حالا، ولی خب از تحسین اون حسار میشه من استفاده. اگر اون کار انجام بدم. بله میشه استفاده بکن. دست شما درد نکنه استاد جان، خیلی لطف خواهش کردید. میکنم تندرست باشید. عزیز بعدی، دستور تربیت و روحانیت بسیار عالی هستن. اسم میشه سبکی رو. سلامت باشید آقا شهرام. کد ملی تاریخ تولدش رو برای آقا مهرشاد دکتر دهزاد میگن که تاریخ تولد، کد ملیشون رو، تاریخ تولد کامل، روز ماه سال و کد ملیش رو برای دکتر دهزاد بفرستید که میخوان حتما زحمت کشیده از تو سیستم میخوان براتون نسخه رو بزنن. اینم لطف دکتر دهزاد، خدا بهشون عزت بده، خدا تندرستی بده با دکتر دهزاد. انشالله هرچه سریعتر از این سرماخوردگی نجات پیدا بکنن. درد بدی همه رو گرفته متاسفانه. سپاسگزارم دکتر دهزاد. خدا به شما، به مادرتون، به پدرتون، به خانوادهتون عزت و تندرستی بده. خداوند دمتون رو هرچه سریعتر مسیحایی تر بکنه، از اون کسالت هم نجات پیدا بکنه انشالله. خب بانو نازی بی زحمت نفر بعد. درود دوستان جان. درود بر شما آقای محمد آقا، بفرمایید. من خدا حفظتون کنه استاد. تشکر از سلامت باش. زحماتتون. خواهش میکنم محمد آقا جان. استاد یه چیزی میخواستم بگم، شخصی میشه ترکی بگم؟ نه ترکی اینجا نگو. شخصی بعد یه وایس بفرست برای بانو نازی هم بده، یا اینجا یه وایس بذار بعد بیام گوش بدم. اینجا ترکی مرکی صحبت نکن، به خاطر اینکه مردم اینجا بنده خدا خیلی نمیدونن ترکی که. و زبان رسمی ما اینجا فارسی. چشم استاد. آفرین. اون شخصی ها بعدم به نازی خانم میفرستم. آره یه صوت بفرستید، ایشون همون رو برای من ارسال میکنن دیگه، که چیزا میکنن که نگاه نمیکنن که، ایشون فقط ارسال میکنن، باز ارسال میکنن، بعد من سر فرصت گوش میدم. چون اینجا پیام بذارید پیامو میره تو هم، منم که الان میرم میگیرم میخوابم دیگه، اینقدر پنچر در و داغونم که. خیلی ممنون استاد. خواهش میکنم. یه سوال پس بپرسم بی زحمت وقتتون نگیرم. بگو محمد آقا. من بونگا بچه داری باید باز کنم دوستان. اولین بچه بعد از مدت ها اسمش هم دوستان انتخاب شد و امروز اسم کوچولو نینی رو، یه اسم قشنگم براش گذاشتن، اسم ایرانی خیلی زیبا. بعد از مدت ها اولین نینی، به لطف خدا، به لطف حضرات و بزرگوار، حالش هم خوب. امروز رفته آزمایشش هم داده، حال نینی خیلی خوبه. انشالله یه نینی های بعدم تو کانال از را برسه. استاد جان ببخشید یه سوال بپرسم وقتتون نگیرم. میگم استاد جان یادتونه سوره 8 رو بهم گفتین 29 روز انجامش بدم؟ بله. در یکی اون استاد جان انجام میدادم، بعد حالا یه مشکلی خانوادگی پیش اومد، حالا اونو شخصی به نازی خانم میفرستم بگه. بعد شب استاد 14 15 بود، یه شخصی تو خوابم اومد استاد، یه کتاب بزرگی رو باز کرد، گفت اسمت اینجا ثبت شده. بعد رفتش 2 شب بعدش 2-3 نفر اومدن استاد، به خاطر این مشکلی که تو خانواده پیش اومد استاد اصلا هیچ به زور یادم میاد، یعنی انقدر بی‌حوصله شدم تو این گوشه استاد. حالا بهتون میگم شما لطف کنید یه راهنمایی کنید، من از دست این خلاص بشم، نمیدونم چیکار کنم. از دست کی خلاص بشی؟ استاد یکی از اعضای خانواده‌مون. اوکی متوجه شدم. خب آره. بعد استاد 2-3 نفر بودن، 2 تا سنگ بهم دادن،
یکیش یشم بود، یکیش هم عقیق قرمز بود. عقیق بیضی بود، بزرگ بود، بعد سبزم به شکل مربع بود، تقریبا 2 سانت در 2 سانت، یکی هم 3 سانت در 2 سانت اینجوری. بعد به هم داده. ببخش دوستا مایکم بسته بود. نه گذاشتم میشینم. خب بگو. آره بعد این سنگا رو داده استاد دیگه زود رفتن دیگه، چیزی هم نگفتن. همینجوری شد برام دیگه. هم خاطر مشکله دیگه انصراف خوندم، نتونستم ادامه بدم چون طرف دیوونه شده بود، نمیذاشه ادامه بدم. خب اشکال نداره، یه جای کارت میلنگ آقا. حالا بعد بذار من راهنماییت میکنم. فردا برای بانو نازی، فردا دیگه امشب نه دیگه، ساعت 11:30 گذشت. فردا براش پیام بذار. یه زبان بند در کانال داریم، میخواستم اون انجام بدم، گفتم بابا دلم نمیاد اینو. نه کار خوبی میکنی، دلت نمیاد. آفرین. این آیه هرمزی نوشته برحتی 2 و 3 رو در کانال بذاری، گفتن 35 تومن. نمیدونم چی، من نمیفهمم این 35 تومن جریمش چیه. محمد آقا گفتم بفرست، چشم. استاد جان خیلی لطف میکنی، یعنی سلامت. مشکلم حل بشه. شب و روز دعا میکنم خدا شاهد، فقط من خلاص بشم از دست این بشر. نمیدونم از دست اون بشر درست میشه. سلامت باش. خدا خیرتون بده. تشکر. سلامت باش. این بانو بیتا چی میگه؟ این بانو بیتا بیاد تلگرام من ببینم که چی داره میگه بنده خدا. خب نفر بعد. مجربات ابو اسحاق به ما قیمت دادن 35 میلیون. چی رو بهت قیمت دادن 35 میلیون؟ آی هرمزی تو فقط یاد میری دستگاه بهت بدن 50 میلیون 100 میلیون، یا نمیدونم دستور بری 35 میلیون. چی پولت اضافیه؟ خب پولت اضافیه بیار به ما بده دیگه، بیار بده ما، بلکه زخممون بزنیم یه ورزه. والله به خدا قسم نمیدونم دنبال چی داره میگردی. مجربات ابو اسحاق چی؟ اون اسحاق یا لا اله الا الله دیسانتریه؟ اون احتمالاً به جای قاف رو بردار به جاش لام بذار. اون مجربات اون ابو آخرش آله، ابو اس آل. هر کی دیگه از راه اومده سفلی کار جادوگر سفلی. بیا بفرما. دکتر دهزاد هم میگه اون جادوگر سفلی. آقا آی هرمزی بیکاری، زندگیت دردسر کم داره، میری دنبال این افراد علت رو نذاشتم، نه بقیش رو نذاشتم. علت داره عزیزم، اون علت داره. برحتی رو چرا بقیش رو نذاشتم؟ گفتم به شما دیگه، گفتم چرا بقیش رو نذاشتم. علت داره عزیزم. اون دستوری که من بذارم، اون دستورش رو هیچ کس نمیتونه بذاره. یعنی اون دستوری که من میذارم مال خود منه. اون دستور تو کتاب متابا نیست که کسی بره یا اینو اونو برداره بنویسه که. بیا ابو مسیح و ابو القزبیت و ابو نمیدونم اسآل و ابو نمیدونم حسن قلی و شبستری و یه ابو اضافه میکنن تهش، هم هر مزخرفی از دهنشون بیاد میگن دیگه. کی به کیه؟ ابو پشمالدین کشکولی و ابو نمیدونم لا اله الا. آقا عزیز بعدی بفرمید. ابو کاوه اژدها سوار رو اون ابو العقیقه است اسمشه، یه اسم براش گذاشتم دیگه، ابو العقیقه. ابو مارمولک سوار مارمولک نه دیگه، اون اژدها بوده بهش فلس آورده داده رفیقش. خدایی به چه روزی افتادیم ما ملت، به چه روزی افتادیم ما ملت. یعنی کم ما رو تو این سالا گول زدن که اینا هم یاد گرفتن اومدن باز یه سر رو درست کردن ملت رو گول بزنن. بگو عزیزم. استاد جان سلام. درود بر شما، بفرمایید. حالتون خوبه؟ شبتون بخیر. سپاسگزارم عزیزم، بفرمایید. استاد ببخشید استاد یک برگه به ما دادن. بله صداتون چرا ریورب میکنه عزیزم؟ صداتون توی یه جایی هستی، میتونی از اونجا بیای بیرون؟ رفتی حموم عزیزم؟
شبیه نه هم داخل اتاقم خلوت. همون صدا یکم. ریورب الان میکنه. بهتر شد. بله 100% صدا بک میخوره. بفرمایید. الان خب یک برگه به ما دادن استاد. این برگه 5 تا اسم داخلش بود. بله. و آخرش هم همشون ایل داشت، یعنی از بزرگواران حالا طبقات بالا بودن. اما خب من هر چی فکر میکنم یادم نمیاد این اسم چی بود. کی و اصلا بهتون به داد؟ کل یادم رفته و نمیدونم چطور. کی بهتون داد؟ یک بزرگواری بودن خیلی قد بلند. آها آدم نبود؟ من فکرم آدم بهتون داده. نه داخل خواب دیدم استاد. بله. دستور خاصی رو انجام میدادی اونو بهتون دادن؟ من نه والا، از طریق یکی از دوستانم حالا یه کانکشنی داریم و از اون طریق هیچ دستوری، یعنی انجامش دستوری نبود. یهو یک شب این اتفاق افتاد و من هر چی فکر میکنم اون اسم یادم نمیاد چیا بود. نمیدونم چجوری باید آمار بگیرم که به اصطلاح زنگ بزنید 118 زنگ بزنید 118 ماورایی ادمین کاوه برمیداره. از ادمین کاوه بپرسید. اصلا بدونم راه خاصی داره که بتونم. من نمیدونم چی بوده اون دستور، چی کار کردید چی کار نکردید که. مثل میمونه الان مثلا تو مشهد یه سوزن گم شه، آقا این سوزن رو برای من پیدا کنید. کجا بوده؟ چی بوده؟ کدوم منطقه؟ چی؟ این سازه تو ماورام یه چیزی که ممکنه یه چیزی برای شما نشون بدن که اصلا هیچ کس ازش خبردار نیست. دقیقاً. آره. درست. بعد استاد یک سال البته به کاوه بری عقیقه بدی برات پیدا میکنه. انجام بله بفرمایید. عرض کردم بری به کاوه عقیقه بدی برات پیدا میکنه. شیخ پشمالدین شیخ. آره نه شیخ پشمال اون ابوالعقیقه باستانی اسمش. استاد ببخشید میونه کلامتون. برای انجام دستورات شما استاد فک الحجاب یا تمشیط نیاز آیا یا نیاز نیست؟ میشه کسی فک الحجاب باید بکنه که عاملش عامل نباشه، چون فک الحجاب نیاز ندارید که. تمشیط برای کسی است یا همون فک برای کسی است که شما در ماورالطبیعه کلا کار کردید چیزی یا کار نکردید. بله استاد تا حدودی میشه. دستور چسبک و انصراف رو انجام بدید. بعد از اینکه چسبک و انصراف رو انجام دادید، بعد از اون اگر حجابی هم باشه که معمولا نیست، نگاه بکنید تمشیط، فک الحجاب، این مسائل اینها برای تعادل چاکراست. یعنی شما چاکراتون رو باید به یک تعادل برسونید تا اون اتفاق بیفته. این دستوری که شما فکر میکنید دستور تمشیط در آن واحد بخونی حجابت باز میشه، نه همچین چیزی وجود نداره. اینا یه سری اسم و رسمایی است که در آوردن و گذاشتن برای چه افرادی؟ برای اون افرادی که این کارا رو انجام دادن، سالهاست تو این راهن، میخوان یه دستور خاص رو انجام بدن، به قبل از اون بهش میگم مثلا این کار رو انجام بده. ولی در اصل شما اگر تا حالا چله اینو نگرفتید، سعی بکنید قبل از اون دستوراتی که حالا من گذاشتم اینا پله پله برید جلو، دیگه مشکلی براتون پیش نمیاد. بله استاد خیلی لطف کردید. خواهش میکنم. تندرست باشید عزیزم. خدا بهتون عزت. شب شما بخیر. نوشته عمل تقویت کندالینی رو قبل از دعوت خادم پیشنهاد میکنید؟ بله 100% دستور بسیار مهمیه. درخواست چی دادم؟ این بانو بیتارم بیارد بعد بالا نوبتش شد. خب عزیزان بعدی، عزیزان فقط یه ذره سریعتر سوالاتتون رو کوتاه بپرسید، من سریع جواب بدم که به بقیه هم برسیم. تکثیرات نیاز به اذن داره، چله داره. کلا برای تکثیرات شما باید قبل از اینکه تکثیر بکنید برای جداول یا بست تکثیر، بست دادن اون کاری که میخواد انجام بدید، حتما باید قبلش شما زکات ها رو داده باشید که همونم نوعی ریاضت، فرق نمیکنه. درباره عالم ماورا میشه کلیپ بسازید. کانال رو برید نگاه بکنید. تریدر فارکس، من چند تا طلسم تحسین هوش کتابت کردم قبلا که
1 سال دیگه استفاده نمیکنم، اونا رو چجوری باطل کنم؟ طلسم رو نمیشه باطل کرد، اونا رو باید باز بکنید. فعلا در کانال توضیح دادم، برید اون برنامه رو پیدا بکنید، ازش استفاده بکنید. دقیقا هم کاری که اونجا گفتم. این خانم کریمی از بس که گفت طبقات ارواح، عزیز من قبلا به شما گفتم صبر کنید، یکم صبر کنید، باشه وقتش برسه. من یادم نرفت، چون از بس که گفتی کلا با نزدیکان ما قوم و خویش در اومدی دیگه. زجمه قرار شد برام. آره داوود جان، اون کانال رادیو ماورا فکر میکنم 6 ماه برنامه نذاشتم توش. خب بانو نازی، نفر بعدی رو سری بی زحمت باز بکنید که زکات و حروف. بله زکات و حروف، که بازه. زکات و حروف هم یکیشه، زکات قلم هم داره در بست. خب عزیزان بعدی مایکاشون بازه، چرا صحبت نمیکنن؟ نفر بعدی دیگه مایک باز صحبت نمیکنن، برید نفر بعد. دوستان هر نفر 30 ثانیه بیشتر وقت نداره، سری صحبت بکنید. من باتریم تمام بشه، گوشی ما داریم باتریش چیز دیگه. خلاصه زحمت بکشید سری کار انجام بدید، بپرسید که من سری جوابتون بدم. درود بزرگوار. درود بر شما، بفرمایید. وقت بخیر، خسته نباشید. سپاسگزارم عزیزم. سپاسگزارم هم از شما هم از بانو نازی. آقا صادق همشهری. آره من سریع بپرسم ازتون. بله ما هم همشهری هستیم هم همکار هستیم. همکار؟ من کارم الکترونیک. آفرین. یعنی کارتون تو الکترونیک تعمیرینا هم انجام میدید یا نه صرف کار دیگه ای؟ یعنی من تعمیر کار لپتاپ. آها لپتاپ، بسیار هم خوب، خیلی عالی. حالا بعد یه سوال ازت دارم، بگو تا من یه سوال ازت بپرسم. بفهم صادق جان، بگو ازت. صداش چرا رفت؟ کاوه پاتو برد از رو سیم. کاوه پاچو گذاشت رو سیم. خب این آقا صادق فعلا نیست تا صداش بیاد. بانو نازی یه نفر دیگر بی زحمت باز بکنید تا آقا صادق صداش بیاد. اومد. خب بفرما صادق. بله ببخشید من صدای شما رو ندارم. صدای منو نداری الان؟ ببخشید استاد من صدای شما رو ندارم. صدای من رو نداری؟ یه بار برو بیرون دوباره وارد شو. الان صداتون آره صداتون اومد. ببخشید من سریع بگم خدمتتون. دکتر دهزاد نوشته برای سیم باید دقیقه بکنید. خب بفهم. عرض به حضورتون که من وقتی بعضی از اذکار رو میگم فرکانس به همون حالت میاد بالا، کمردرد به شدت زیادی میگیرم و میاد تا چاکرای قلبم دیگه اونجا متوقف میشه. بفرمایید که برای این گزینه راه حلی من میگیم چی دعوت میکنین کار اتفاق میفته یا نه؟ از کار میگی چیزی میگی؟ نه اصلا ذکرها رو هم که میگم. ذکر چی میگی عزیزم؟ یه ذکری میگی اختلال داری تو ذکرت. اصلا ذکر لا حول ولا قوة الا بالله. عزیز من اختلال داری آقا صادق، اختلال داری. اختلال باعث این کار میشه شما در چاکرات دچار اختلال میکنی. این ذکرهای از این دست رو نباید بگی. وقتی میبینی اختلال داری، شما قبل از این ذکر مکرات باید بری شروع کنی چاکرات رو بالانس کردن. چاکرات رو بالانس کن، اتفاق برات نمیفته. خب بفرمایید موقعی که تو گوشم اذان میگن چیه استاد جریانش؟ این به خاطر اینکه اون صدای اذان یا صدای قرآن یا صدای مناجاتی که ماها میشنویم این هست که شما داره فرکانست عوض میشه. اون لایه‌ای که اصطلاحاً من بهش میگم قرین، اون داره تغییر فرکانس میده. به خاطر اونه.
معمولا هم به خاطر یا ختومه یا به خاطر از کار این اتفاق میفته. بله. یه سوال دیگه هم خدمتتون داشتم. من خیلی خواب پرواز میدونم استاد، یعنی مثلا پاهم جفت میشه، دستام باز میشه و پرواز میکنه. خب به خاطر اینه که چیز دیگه، به خاطر اینکه شما، من اسمشو گذاشتم رقیق و روح نیستا، کالبد های شما رقیقه، این اتفاق براتون میفته. البته من خواب آرومی هم ندارم، یعنی خوابم به شدت سبکه. بله خوابم به شدت سبکه. بسیار هم خوبه. به خاطر هم خواب. و یه سوال دیگه خدمتتون داشتم. یه عزیزی سفارش کردن، یه مشکلی داشتن تو یه مقداری مثل سیب زمینی پیدا کردن تو همین اطراف خودمون. بعد دچار مشکلن، این هی دور میخورن تو محدوده‌ای که هستن، مسیر رو درست رفتن. اتفاقا به بانو نازی هم عرض کردم، گفتم با خودتون صحبت کنم. بفرمایید شما میتونین کمک بکنید، عکس بفرستم فیلماشو. من یعنی چی؟ یعنی اون وسیله رو میزنن، از اینجا حرکت میکنه، اونجا از اینجا حرکت میکنه، اینجوری مثلا یا چه جوری؟ مسیرشون رو میپیشونه، یعنی مثلا دارن مستقیم میرن تو یک مسیر مستقیم میرن، یک دفعه میبینن از یک سمت دیگه سر در آوردن. بله این مشکل داره. باید یه عکس بفرستید، نام اون شخصی هم که اونجا کار میکنه، عمل در اصل رو سر اون میچرخه، نام مادرش هم باید بگید تا من بهتون بگم چیکار کنم. داوود پیرفرشی فردا بعد از ظهر ساعت 2-3 به بعد وقت بذار، من اون آدرس ها رو برات بفرستم، اینا زحمت بکش به چیزا برسون. داوود پیرفرشی مخابرات. استاد من سوال دیگه ندارم. تندرست باشی آقا جان، خواهش میکنم. خواهش میکنم تندرست. آقای کنیشخان یا کانیشخان نوشتن که کمرم را بسته کردم جای یک نفر و چشام باز نمیشه. 3-4 کجا رفتن بنده خدا؟ آیا تبدیل روح توسط عامل و یا جنیان امکان پذیر؟ تبدیل روح؟ من تا حالا تبدیل روح نشنیدم عزیزم. میتترون خادم کدام سوره قرآن هست؟ میتترون خادم سوره قرآن هست در 2 تا سوره هست، یکی سوره یاسینه، یک جای دیگه هم هست. باجه یک سیما قطعه، یه عقیقه بکن سیم وصل بشه، چیزو سیما قطع کرده، کاوه سیما قطع کرده. آورده. خیلی خب بذار چیز کنم. خب نوشته 3-4 ماه قبل خانومم یکی از دستورات انجام دادن، یک بزرگوار چهره نورانی و محاسن لباس آبی کمرنگ، یه دستش یه انگشتر طلا با نگین فیروزی بهش میده. آی زارعی اون بزرگواری که با محاسن و لباس آبی کمرنگه، لباسش آبی کمرنگ نیست، اون احتمال رنگ فیروزه‌ایه. درود بر اون بزرگوار که اول اسمش تای دستدار هست. درود خدا بر این بزرگوار. یه انگشتری هم دست راست ایشون هست. خداوند بر نور این عظیم بیفزاید انقدر که قدرتمند اون عظیم بزرگوار. خب نفر بعدی رو باز بکنید، منم وصل کنید، من کار شخصی ندارم. بانو نازی این عزیز چه صحبت من بفرمایید. سلام استاد، خسته نباشید. درود بر شما، سپاسگزارم. بابت این دستور پاکسازی اولی تشکر ازتون میکنم استاد، واقعا خیلی به دردم خورد. یک دنیا ازتون ممنونم. بعد استاد من بعد از پاکسازی و انصراف تقریبا الان یه 20 مشهدی شده انجام دادم. فکر میکنم مثلا چون مشهدی بیرجندی هستم، خواستم جنوبی. بیرجندی بسیار نه بیرجندی آره. آفرین. خب بعد استاد عزیز میخواستم بهتون میگم، بعد از اون فکر میکنم برای من کسی تلسم یا دعای چیزی داده، شبای درد خیلی وحشتناکی در حدی که گریه میکنم تو بدنم، تو پاهام بیشتر، تو شونهام میریزه. بعد دست چپم انگار یکی میاد میگیره، فشار وحشتناکی میده که دیگه اشکم در میاد. در اون حد خیلی دردای بدی منو میگیره و اینکه احساس میکنم یه نیروی چیزی هست. دستور چسبک رو انجام دادی؟ انجام دادم. آره انصراف و چسبک تا رو انجام دادم استاد. خب بعد
این نیروهایی که میگن استاد مثلا میان قشنگ حضور پیدا میکنم، حس میکنم مثلا هستن موقعی که میخوام مثلا نهاری شام چیزی بخورن سر سفره میان درود میدن. نمیدونم اینا چه جورین. از موقعی که پاکسازی رو انجام دادم مثلا یه جوری هست که مثلا قشنگ حسشون میکنم. حتی موقعی که هم پاکسازی رو انجام میدادم حس میکردم مثلا یه نفر داره میاد داخل یا روبروی من وایستاده، یه چیزای اینطوری. خب من دو تا سوال از شما بپرسم. اول اینکه این پاکسازی که شما اونجا گوش دادید انجام شد، همین پاکسازی بود که من چند شب پیش گذاشتم؟ نه چسبک و انصراف. اون پاکسازی رو ما گوش میدم. پاکسازی شده چسبک و انصراف رو چند روزه انجام دادید؟ 7 روز. 7 روز یعنی انصرافتون الان 7 روزه تمام شده؟ انصرافشو 3 روز. نه انصرافشو 3 روز انجام دادم. نگاه بکنید، چسبک رو شما انجام دادید، بعد از 3 روز انصراف رو شروع کردید انجام دادید، درسته؟ آره. الان چند روز انصرافتون تموم شده؟ انصرافم خیلی شد، کنم 20 روز شده. 19 روز 20 روز شده. خیلی خب، اون درد شونتون تموم میشه. اگر تا 2-3 روز آینده که اول ماه قمری درد شونتون ادامه داشت، دستور مکمل رو انجام بدید، تموم میشه میره. اون مال همین مال چسبکه، انصراف. یعنی طلسم چیزی که نه این اصلا طلسم نیست. پاکم. بله اون ربطی به اون نداره. این همه اینجوری میشه. این چیزایی که بهتون گفتم، این نیروهایی که گفتم خوبه مثلا باشون ارتباط بگیرم یا نه ازشون فاصله بگیرم؟ من نمیدونم اون نیرو چیه، شما شاید درک کنید شکل و شمایلشون چجوریه، بو دارن بو ندارن. ازشون پرسیدم حقیقتش موقعی که حضور پیدا کردن ازشون پرسیدم مثلا حالت گفتم شما چجوری؟ گفتم ما قبیله ایم. یه نفر حالت رئیسشون بود، مثلا بقیه پشتشون. حالت چطوری بهتون میگم، مثلا فیلم های جنگی دیدین یه نفر جلوشون وای مثل بقیه پشتشون نه. حالت سربازن. اونطوری بودن. نمیدونم کیه اینا چیان، ولی شاهشون رو دیدی؟ شما شکل شاهشون رو دیدی چه شکلی ان، چه لباسی رفته؟ لباس جنگی به تن داشت. آمد مثلا هواپرسی کرد، درود دادم بهش. بعد ازش پرسیدم، هم گفت فکر میکنم گفت ارسی از موقعی که خدا بیامرز با بزرگم زنده بود، مثلا که فوت شده 2-3 سال شده. ممنون، سلامت باشین. از اون موقع مثلا دیگه ارتباطاتشون از موقع فوت با بزرگم به این ور شده. ولی خب میگم ازش چسبک رو انجام دادید، بعد از اون این چسبک مثلا بعد از اینکه چسبک رو انجام دادین این ارتباط قوی تر شده یا ضعیف تر شده؟ قوی تر شده. بسیار خوب. نیروهای بدی نیستن، اگر نیروهای بد بودن میرفتن. بسیار خوب. دستتون در نکنه. یک دنیا ازتون ممنون. خواهش میکنم. تندرست باشید. یک دنیا ممنون. سلامت باشین. دستتون در. خواهش میکنم. ان شاء الله خیر بدید. خواهش میکنم. خدا نگهدار. خب عزیز بعدی، فقط سری دوستان. راست میگه، لایک نمی کنید، فقط دنبال سوالید. من این نمیگم لایک بکنید، شما هم نباید لایک بکنید. خدا شاهده، برید برنامه‌های اون مزخرفگو کاوه و اینا رو نگاه بکنید، ببینید اونایی که اونجا هستن چجوری لایک میکنن. اون موقع ما اینجا میایم نمیخواید اصلا دست بزنید به اون لایک. انگار من ارث پدر شما رو خوردم. مردم ما دیگه متاسفانه هر کی بهشون بیشتر زور بگه و مزخرف بگه بیشتر قابل احترامه. خیلی خوب عزیز بعدی. دوستان ضمناً من باتریم زیاد نمونده. اونایی که میبینید ما نازی مایکاشون رو باز میکنه صحبت نمیکنن، اونا رو چیز کنید دیگه. سلام و عرض ادب. درود بر شما، بفرمید. حال شما خوبین؟ سپاسگزارم از من یه 2 سوال کوچیک میخوام بپرسم. من با شما هم رشته هستم. خب میخواستم ببینم آیا طلسمی، جادویی یا هر چی در رابطه با اینکه ما اینو انجام بدیم بتونیم اون کتاب‌هایی که میخونیم، اون مطالبی که میخونیم کاملا به اصطلاح تو ذهنمون بمونه. و سوال دوم اینه که آیا این جادو رو مثلا یکی انجام اگه باشه اینو انجام بده چه کارمایی مثلا برای این نگاه بکنید عزیزم. بحث کارما اون دلیلش این هست که شما یه سری اعمال رو انجام دید، راه
توازن رو به هم میریزید. این علت کارماست. اون اتفاقی که توازن رو به هم میریزید دلیلش اینه. این صفحه بالانس رو به هم میریزید، یه ورش میره پایینتر، شما برای اینکه این ور بالانس بشه باید اون ورش یه چیزی اینه همون گذاشته بشه. ساده ترین تعریفشه. یعنی باید به حالت بالانس برسه. شما این کارو که انجام بدین بالانس به هم نمیریزید که اصلا ربطی به بالانس نداره. کار ما مثل میمونه که شما برید مثلا چه میدونم در ماورا وارد بشید، زندگی مردم به هم بریزید. این میشه کارما. یا بیاد شروع کنید از سر خود برای دیگران پاکسازی کردن. هم خودتون درگیر اون میشید، هم اونی که تو این راه انداختید. جفتتون میشید عامل کارما. متوجه شدید؟ ولی این کاری که شما میخواید انجام بدید، در کانال یه ختم گذاشتم برای بحث حافظه و اینا. یه دونه طلسم من فکر کنم از برای امتحانات و اینا. من برای امتحانم دارم به اصطلاح شدید درس میخونم. خب به خاطر همین یه ذره سن من بالاست. آفرین. دنبال این هستم که یه ذره سنتون چقدر منظور؟ سنت بالاست. من سنم 41 سال دارم. ماشاءالله ماشاءالله. پس من بابا بزرگتم احتمالاً. اما خب دلم پر رو هم هست میگه نه احتمالاً بلا نسبتی یه اینوری یه اونور. عجب ما تازه هزار آرزو داریم. من تو رادیو ماورا دیدم نه شما باید حداقل یه 7-8 سالی از من بزرگتر باشید. حالا بالاخره دیگه 7-8 ما الان پیرمرد نشیم دیگه. خلاصه نه سن تو اول چلچلیت مردم من اول چلچلی سنم بالاست یعنی چی؟ آره دیگه برای بعضی نه هیچ نه برای اتفاقا شما الان جا افتاده تری. من چون دلم میخواد توی کشور دیگه، من الان توی کشور دیگه زندگی میکنم، دلم میخواد دوباره برم دکترامو توی کشور دیگه بگیرم. به خاطر الان کجا زندگی میکنی؟ من الان ترکیه هستم. میخوام برم آلمان. بعد دلم میخواد که به اصطلاح چطوری بگم، الان همه زندگیمو گذاشتم برای تحصیل. خب منم مثل شما الکترونیکی ام، یعنی کارم الکترونیکیه. حالا شما یه کمکی به من بکنین که من بتونم این کتاب‌ها، چون حجم چیز زیاده، خب چون زبان آلمانی هم میخونم، به اضافه اون خیلی هم به اصطلاح کتاب‌های علمی میخونم، یه چیزی باشه که من بتونم همه اینها رو تو ذهنم نگه دارم. یعنی به اصطلاح باطل نشه. میخونم بعد یادم میره. یه چیزی باشه که عزیزم نگاه بکن، شما چند تا چیز وجود داره، چیز وجود داره برای اینکه شما بتونید به اصطلاح به اون حالت استیبل برسید. دارو هم زیاد میخورم. خب دارو خود دارو بدتر از بد میکنه. خیلی جا تشویش عصب بگیری عزیز من. که نه سیتوکولین میخورم، جینکو بیلبوآ میخورم که برای تقویت حافظه است اینا. عزیز من یعنی نگاه کن، مکمل‌های اشکال نداره. آدمیزاد به ذات بدنیش نیاز به چی نداره غیره. ولی وقتی که شما یه سری چیزها رو فکر میکنی که در بدن شما کمبود داره استفاده کنی، بله بد نیست، ولی استفاده مخرب از خیلی چیزها که فکر میکنی به دردت میخوره باعث میشه تخریب بکنی بدتر. متوجه شدی؟ من به شما توصیه میکنم، حالا اونی که با نظر پزشک بهت گفته اونجا خودش داره و استفاده میکنی دیگه، نظر پزشک ماشاءالله واقعا عالیه. اصلا شما سعی کن که یه لپ مغزتو کلا از کار بندازی با این کار. آخه بنده مسلمان شما از جلو خودت که نمیشه این کار. پس اون دکتر دهزاد رفیقاش اینجا چی کاره هستن؟ خب اینا پزشکن دیگه عزیزم. نمیشه از جلو خودت هر چیز رو برداری بخوری. که به جای اینکه اینا رو بخوری من به شما 2 تا چیز تجویز میکنم که شما ماشاءالله سمت آذربایجان فراوونه، تو ترکیه هم فراوونه. بهش میگن چی؟ گردو و بادام. این 2 تا هر روز به خدا امروز باورتون نمیشه نیم کیلو خوردم. باورتون نیم کیلو هم زیاده دیگه. نیم کیلو نباید بخوری. من بهت یه چیزی بگم نگاه کن. خوردم. آره آفرین. شما مداومت در خوردن گردو و بادام داشته باش. روزانه مثلا گردو 2 دونه بخور، 3 دونه بخور، بادام 10 تا بخور، 11 تا بخور. یه چیزی من فردا یا پس فردا در کانال میذارم که به بادام گردو بخوری و برای همه تونم
استفاده بشه ازش استفاده بکن. خیلی هم عالی. آره. فقط خیلی عذر میخوام صداتون یه ذره قطع شد. گفتین رود گردو و بادو میخونن همچین چیزی رو. فکر کنم درست شد. خب برسیم سراغ بانو بیتا. درسته؟ جانم بله. بانو بیتا، من یه توصیه بهتون میکنم همانطور که این توصیه رو به خیلیا کردم. اون توصیه چیه؟ اون توصیه این هست که شما اول ماه قمری دستور چسبک و انصراف رو انجام میدید. بعد از انجام دستور چسبک و انصراف، دستور چسبک کجاست؟ در کانال رادیو ماورا. دوباره بانو نازی زحمت میکشن لینکش رو در تلگرام، کانال تلگرامی میذارن. عزیزانی که نمیدونن برن از اینجا استفاده بکنن، از این لینک بزنن، هم کانال رادیو ماورا رو سابسکرایب بکنن. برنامه‌هایی که سرگذشت منم هست میتونید اونجا گوش بدید. حالا تا برنامه جدیدتر بذارم دوباره از داستان زندگیم، همین که اون دستور چسبک رو انجام بدید. 3 روز بعدش به شرط اینکه در قمر در عقرب نباشید انصراف رو شروع بکنید انجام دادن. اگر خوردید بعد از چسبک به قمر در عقرب، قمر در عقرب رو رد میکنید. به محض این قمر در عقرب رد شد، روز بعدش انصرافتون رو شروع میکنید انجام دادن. شما تا 21 روز بدنتون ممکنه درد بگیره، ممکنه حالتهای بد، حتی ممکنه موجود به شما حمله ور بشه، ممکنه حالتهای بد برای شما اتفاق بیفته. طبیعیه، نباید هیچ چه میدونم آه و ناله اینو داشته باشین، طبیعیه. تا 21 روز دیگه. اون تا 21 روز اصلا در 15مین روز هم نمیرسه دیگه. بعد از اینکه انصرافتون تموم میشه این حالات. اگر بعد از 21 روز دیدید تهوع دارید، حالتهای بد هنوز هست، توی همین کانال اصلی که الان شما لایو دارید میبینید یه برنامه هست به نام مکمل چسبک. اون مکمل رو انجام بدید خلاص میشید. اما اون مسائلی که یک عده دروغگوی شیاد بی سواد، آدمایی به درد نخور اومدن اسم گذاشتن جن عاشق و فارق و فاسق و نمیدونم قایق و از این مزخرفات و چرندیات که شما به مرغ پخته بگی 35 تا برای تخم میکنه، اینا همش یک عده مزخرف و چرنده. شما و همتون دارم میگم عزیزان، دوستان، گرامیان، علت جن عاشق رو من براتون توضیح دادم که چرا اصلا همچین چیزی شما فکر میکنید. علت در اختلال چاکرای دوم، یکم، دوم، چاکرای چهارم، اینا اختلال داره و برمیگرده به یک سری ماسبقهای شما، یعنی گذشته شما. و افرادی که اینگونه هستن مدیوم هستن و حالا حالتهای بعضی موقع بیستریک پیدا میکنن و اینا طبیعیه و همه اینها جبران شدنی نیست. اما قبل از هر چیز برنامه چسبک و انصراف همون گونه که خیلی از عزیزان انجام دادن، خیلی اصلا تو کانال دیگه نیستن، رفتن پی زندگیشون، دستور ساده رایگان گذاشتن براتون برید انجام بدید. استاد ببخشید این اصلا چیه که این همه سال ول کنه من نیست؟ و حتی خواهرزادم هم که با من زندگی میکنه اونم دستخوش این موضوع. بله 100%. شما احتمال بسیار زیاد یک چسبک دارید و نسلیه. خب وقتی شما در چاکرای دوتون هایپر هستید، هایپر چاکرای دوتون هایپره، آدمی هستید بسیار اکتیو و چاکرای یکیتون هم مختله، این باعث هستیم. خب خیلی هم خوب. کار خوبی شد که ما تو تحت شعاع، یعنی تو قمر در عقرب افتادیم آخر ماه که هممون با هم ازش در بیام بیرون. بسیار خوب. از 4 به بعد، 4 که تموم میشه، روز 5 شما شروع میکنید. 5 ما میشه چندم این روز؟ امروز چهارشنبه است. سلام استاد. یه لحظه عزیزم من مایکتون رو ببند، من دارم صحبت میکنم. چندم این روز میشه؟ چند شنبه میشه؟ یا دوشنبه باید بشاره؟ فردا 29ام، 30م چندمه؟ 4 میشه یک شنبه. خب یک شنبه. آفرین جان عزیز من. این دفعه 10. مایکتون رو ببندید، دارم صحبت میکنم. بانو نازی مایک‌ها رو همه رو ببندید. من نمیدونم چرا وقتی من دارم صحبت میکنم این مایک باز میکنید.
دفعه هزارم دیگه زشته. من وقتی دارم صحبت میکنم شما مایک باز میکن سلام علیکم. نکنید عزیزم این کار رو دیگه. کارم تمام شد میگم نفر بعد مایکتون رو باز میکنید صحبت میکنید. ای دادی بر من. خب میشه یک شنبه دوشنبه شما خانم شروع کنید به دستور چسبکتون، بعد از اونم 3 روز گذشت انصرافتون شروع کنید. خب حالا آقای کی بودن؟ آقای حیدر. ایشونو باز بکنید صحبت بکن. من ذهنم درگیر اینه چطور خادم سر دوستم تونست از من تغذیه بکنه. اون ربطی به اون مسئله نداره عزیزم. اون زنجیر ربطی به اون نداره. از منم میچسبن. درود بر شما. بفرمایید آقای حیدر. من بعد از چله درود بر شما. سپاسگزارم عزیزم. خواهش میکنم. ما یک مشکلی که دمی 2 سال ما دارم یک مثل حشرات در صورت میشینه. البته که قبلا بسیار مشکلات بسیار یعنی زیاد داشتم که تقریبا عمومی بودن. یعنی عمومی منظورم این بود که همه یعنی خیلی زیاد مختلف موجودات می آمدن و بالاخره من بسیار تلاش کردم که فقط البته از طریق دعا و بالاخره از طریق خدا کمک بالاخره الان فقط یه دونه مانده که می در صورت میشینه. من خیلی تلاش کردم ولی متاسفانه اینا رو نمیدونم که اینا چی هستش. به صورت حشره میبینید؟ حشره بزرگی یا کوچیک؟ حشره تقریبا نه کوچیک خیلی بزرگ نیست ولی بعضی موقع در گوش مورا مثلا گلاب برو در بینیم مورا در صورت میشینه. البته که ما با آب قرآن ما چون که دمی دورانا که الان تقریبا 1 سال شده که آب قرآن خوردم. بله. همه چیز اینا در داخل بدن من بودن که اینا داخل بدن معذرت برآمدن. بله. اینا بعضی موقع که مثلا ما درس میخونم. بله. در دوران درس که فکرم تو درس هسته یا مثلا برای تو بگیم که یک جای خیلی مصروف باشم. بله. داخل بدن میره ولی بعد خب یا با آشنا متوجه شد. با مشت مثلا در قلب خودم مثلا در شکم خود میزنم میترسه بیرون میاد. ما چون 24 ساعت ما قرآن بسیار کمک من قرآن نماز ما بسیار حالا من به شما یک راهنمایی میکنم همین کار رو بکن. شما 7 روز هر روز صبح که از خواب بلند شدی اول صبح یک مقدار آب یک کمی هم گلاب میتونی شب قبلش هم بخونی برای صبح که بیدار شدی آماده باشه. خب اولین روزش هم از کی شروع میکنی؟ اولین روزش همین قمر در عقرب که تمام شد دوشنبه هفته بعد از این روز شروع میکنی. شب دوشنبه که فرداش میشه دوشنبه یعنی یک شنبه شب که فرداش میشه دوشنبه 1 کاسه آب هر شب همین 1 کاسه آب چند قطره گلاب داخلش میریزی. شروع میکنی 4 آیه آخر سوره حشر از لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیة الله تا آخر سوره حشر 4 آیه آخر. این رو 7 بار میخونی. بعد از اینکه این رو خوندی آیت الکرسی رو 7 بار میخونی. بعد از اینکه این رو هم خوندی که تموم شد بعد از اون 2 آیه قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا و ننزل من القرآن ما و شفاء و رحمت للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. این رو هم 7 مرتبه میخونی. بعد به زبان بسیار ببخشید استاد معذرت وسط حرف نمیدم یا آخری سوره رو من نفهمیدم. آیت الکرسی و سوره حشر رو فهمیدم. بله. همین سوره آخر چی بود؟ سوره نیست. آیت الکرسی رو 8 رو که 7 بار هر کدوم خوندی آخرینش آیه 81 و 82 سوره اسراء قل جاء الحق و زهق الباطل و ننزل من القرآن 81 82 سوره اسراء اونم 7 مرتبه میخونی. 7 مرتبه. آره. بعد میگی بعد اینو به زبان میاری میگی یا حافظ یا حفیظ یا وکیل یا متین توکلت علی الله لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم. بعد داخل آب
فوت میکنی داخل آب. خب بعد از اون آب صبح اول وقت که بلند شدی یک کمی میخوری، بقیهش هم به صورتت میزنی. باز اون آب باید انقدر باشه که همونجا تموم بشه دیگه، زیاد نباید درست بکنی. باز شبش که شد، باز شب شروع میکنی به خوندن برای فردا صبح، باز صبح همین کار دیگه از بین میره، تموم میشه میره. امی ما دختریم قبلا بسیار قدر از امی موجوداتی که با ما بودن بسیار تلاش میکردن که ما این کمک کنن. البته یک دستوری همونطور اشتباهی، منظور ما دایی منظور نبودم که همچنین اتفاق بیفته که حالا یک راه باز شد که بالاخره اینا می آمدن اندازه قد خودیم در پهلوی میشش، در وقتی میشش اینا که مثلا ما بسیار دعا میخواندم، یک مشکلی پیش داشتم، دعا میخواندم، قرآن میخواندم. در اون زمانی که مثلا ما دست دعا بلند میکردم که از خدا چیزی من دارم که چیزی که نیاز داشتم، در اون زمان آزیر میشد اینا در رو بروی صدا چی میکرد روی تیبل که ما بشنوم. بله. اونجا می آمد در بغل دست چپیم دست راستیم خیلی وقتا. ما در این توجه نمیکردم که به خاطر از که دختریم زیر سندی مثلا چند بود که هفتی نبود، یک دفعه اینا مریض شدن. درست. مریض شدن که اصلا جور تیار بودن، فقط در وقت خواب رفتن که رفت فقط پا و دست چی میلرزید. درست. تنها بله. 3 بار منظورم در طول 3 ماه همچنین اتفاق افتاد دیگه. ما صرف نظر از همه از اینا کردم که به خاطر یک طرفه 24 ساعت آذان بسیار تاثیرگذار بود. قرآن 24 ساعت روشن بود. البته در شبا که ما چی کار میکردم که 4 قل را آیت الکرسی را مثلا اینا را بعضی موقعی که مرا میترسیدم از فامیل میترسیدم در اصل چی میکردم؟ فوت میکردم مثلا چوف میکردم طرفی 4 طرفی از امی بچهای خود که مثلا یعنی نه از همین آب به دخترتونم بدید، از همین آب میتونید به اونم بدید، به اونم بخوره، سر و روش هر روز بشوره، با همین آب تموم میشه. خب عزیزان جان من چون سریعتر که من داره باتریم تمام میشه، 2-3 نفر دیگر من بتونم بگیرم ببینم سوالاشون چیه که ما وقتی گران قدر ما شما را واقعیه که ما از هیچ کس نه دستور گرفتم نه هیچ کار نکردم، همه را دیدم ولی دمت گرم، سلامت خدا باشید، طول عمر بده. خدا عزت و خوبترین چی واقعا شما هستین. ما شما میدونی که من نوستم کاملا جدید بسیارم خوش آمدی عزیز، چون این داستان خیلی زیاد داستان دراز ما برگردیم. ما میخوایم ان شاء الله سری بعد هیدر جان سری بعد سریعتر بیا ان شاء الله تعریف کنم. استاد ما میخوایم برایشون پرداختم کنیم یک نیم ساعت که با ما صحبت کنی که ما نه مشکل نداره، من در خدمت شما هستم ان شاء الله سری بعد در خدمت شما هستم. خواهش میکنم سلامت باشید. چجوری مستقیم تماس بگیرم؟ من پرداخت منم نه خواهش میکنم مثلا بحث اون نیست. نه مشکلی پول ندارم. خدا رو شکر، خدا به شما بیشتر بده و شما دم خدا بهتون عزت بده. چجوریش نه با شما صحبت کنم که ما خیلی شما بانو نازی الان به آقای حیدر یه پیام بذارید، فردا ببینید چی بنده خدا چی میگه. بنده خدا من بذارید من وقتش گران قدر شما من در خدمت شما هستم عزیزم. مثلا شما همینجا که باشید من در خدمت شما هستم، چون باتریم داره میره. من اصلا بحث شما و دیگران نیست، من باتریم دارم به خاطر اون دارم میگم سریعتر عزیزم. فقط سلامت باش عزیزم، فقط سریعتر نگاه کنید، باتریم الان داره تموم میشه، سریعتر زود سوالاتون رو بپرسید که من بتونم برسم. باز میرم یه هفته 10 روز دیگه نیستم، باز میگید آقا نمیدونم این شد آن شد. سریعتر آیه رهنورد، من درود بر شما آیه رهنورد، خواهش میکنم آیه هرمزی. آیه رهنورد من سوال شما رو اون چیزی که پرسیده بودید به بانو نازی وایس رو میدم براتون بفرست. عباس آقا بفرمایید علی آقا بفرمایید آقا. قربونت استاد. با سلام خدمت شما همه عزیزان. استاد میخواستم ببینم آیا الان مشخص میشه که من به پاکسازی نیاز دارم یا نه، چون
خودم متوجه شدم. شما مگه اون زمانی که من گفتم چسبک انصراف انجام بده مگه انجام ندادی؟ استاد من هر موقع هر کدوم از دستورا رو میخواستم انجام بدم با مشکلات زیادی مواجه میشم. اصلا علی آقا این دستور چسبک و انصراف رو باید انجام بدی. این دستور رو حتما انجام بده. من اون سری هم بهت گفتم، شما گفتی پاکسازی، گفتم اول و صدم اول باید این دستور چسبک و انصراف رو انجام بدی. متوجه شدی؟ حتما باید اینو انجام بدی. بله. خب چسبک و پاکسازی درسته؟ چسبک و انصراف، چسبک انصراف. دوستان آخر قمر در عقرب 4 آبان ماه، آخر قمر در عقرب میشه یک شنبه. دوشنبه 5 آبان که میشه، دوشنبه شروع کنید انجام دادن. تموم که شد 3 روز بعدش انصراف از ماورا رو شروع بکنید انجام دادن. استاد عزیز بعد از انصراف که انجام دادیم باز تماس بگیریم با شما. اصلا نگاه بکنید هیچ چیزی نباید انجام بدید تا 21 روزتون سر بشه. هیچ چیزی نباید انجام بدید. احتمال بسیار زیاد شما نیاز به پاکسازی من یا دیگران هم نداشته باشی. اول اینو انجام بده با امید خدا. باشه چشم استاد. بعد عرضم به حضورتون که استاد من موقعی که حالا تو جو جامعه به درگیری دعوا اینا میرسم، حالا مثلا آخرین موردی که برام پیش اومده بود 2 نفر با گرز و چماق و چاقو به من حمله کردن، ولی که من کل بدنم قفل شده بود، فقط نظاره‌گر بودم و خیلی با چوب و گرز و میله آهنی به من ضربه زدن. میخوام ببینم این دلیلش چیه که نمیتونم تو اون لحظه از خودم دفاع کنم. یه نیروهایی هم دورم احساس میکنم که اجازه بهم نمیده حرکت کنم. نه همین علی آقا شما همین جریان انجام بدید، همین جریان چسبک و انصرافتون انجام بدید. خیلی جریانات ربطی به اینات. من وقتتون نگیرم. بعد اون 21 روزی که فرمودید و من متوجه نشدم. عرض کردم انصرافتون که تموم شد 21 روز نباید دستور انجام بدید نه کاری انجام بدید. 21 روز باید صبر بکنید تا اون انرژی که هست برگرده که تکلیف معلوم بشه که شما نیاز به چیزی دیگه داری یا نداری. بله قربونت استاد. بعد فرمودید چرا دعوت برحتی 2 و 3 رو برام اون دعوت دیگه جریان داره. من اون دعوت رو میخواستم بذارم، اون پس زمینش یعنی برحتی اون پیش نیازش بود که گذاشتم تو کانال و میبایست بقیش هم بذارم که دیگه به دلایلی من شدم و دیگه دلایل چیزیه نمیشه کلا اصلا. دیگه منتظر نباشید. نه به هیچ وجه. من قبلا هم گفتم فعلا تا اطلاعات ثانوی اصلا من در پشت اون دستوری نمیذارم. پس استاد ما انصراف و اینا رو انجام بدیم، 21 روز بعد هر دعوتی راحت ختمی رو خواستیم انجام بدیم. آره اول باید اون انجام بدید، بعد مشخص میشه که شما دیگه نیاز به دستوری پاکسازی چیز دارید یا نه. باشه قربونت استاد. خواهش میکنم تندرست باشید، خدا بهتون عزت بده. دوستان من یک نفر دیگر بیشتر نمیتونم بگیرم دیگه. خدا نگهدارتون دوستان. من برای داشتن موکل باید چیکار کرد؟ خدا بهت عزت بده عزیزم. دنبال موکل میگردی. خدا بهت. ای خدای من 2 ساعت من اینجا نشستم. دوستان عزیز نفر آخر یه نفر باز کنید ما که شو صحبت بکنه بعد شما از خدمت شما رخصت. درود استاد. درود بر شما. بفرمایید استاد. سوال ما تون میپرسم. آره بفرمایید استاد. همین کشف در رویا را که گذاشته بودید همین دستور همین سوره قاف و آیه کشف و آیه عنده محبت الغیب همین نماز داشت نه استاد؟ 2 رکعت نمازش چی؟ استاد نماز داشت دیگه 2 رکعت. در دستور هست دیگه، در کانال دستورش هست دیگه، در برنامهش توضیح دادم. نماز کی بخونی؟ بله توضیح نمازشو کی بخونی؟ نمازشو کی بخونید؟ شما قبل از این که میخواد عمل رو انجام بدید نمازشو باید بخونید دیگه. نمازشو نمیشه صبح بخونید عمل رو شب انجام بدید. باشه استاد. آره خدا بهتون عزت بده. باشه خیلی خوب. این بانو نگارم باز بکنید ایشون هم بشنویم دیگه بریم دیر وقت. بانو نازی بنده خدا امروز هم کلی
قول مندل روی چوب که در منزل موکت شده رو باشه های نعمتی باشه بعد بهت میدم اون. خب اونو باید به چیزم بدم با آیه بنده خدا. خب ول کنید دیگه، این بنده خدا مثل این باز شد مایکش چیز نمیکنه. بانو نگار مایکتون بازه، اگر که صحبت ندارید که من یه دقیقه برای این بنده خدا بانو. سلام استاد. درود بر شما، بفرمایید. صدای منو دارین؟ بله بفرمایید. سپاسگزارم. دستور رفع چسبک که فرمودین شما گفتین که 3 روز بعد ترک حیوانی انجام میشه، درسته بله. دیگه؟ بله. بعد می‌خواستم بدونم در حین عمل ما باید همچنان ترک حیوانی رو داشته بهتر است که داشته باشید. ولی 3 روز قبلش برای انصراف ماورا هم همینطوره دیگه، درسته؟ کلا در این دستورات شما میبایست بهتر آن است اون یکی که 3 روز اصلا قبلش واجبه که ترک حیوانی داشته باشید، یعنی ترک جمالی داشته باشید. برای این یکی هم بهتر درسته. بله برای اینکه اول وقت هم باید باشه دیگه، یعنی نگاه بکنید بله 100% خیلی بیشتر میکنه، خیلی بیشتر میکنه. شما عبادت بکنید. این اگر منزلی رو ما یه مدتی نریم، طرف مسافرت باشن، شهرستان باشن، خارج از کشور باشن، اون منزل گفتین یه مقدار ممکنه سنگین باشه. ما اصلا بدونم دستور راه حلی هستش که مثلا یه منزلی باشه ما بریم مثلا این کارو بکنیم، بعد یه مدت خالی بوده، حالا به هر حال بازسازی داشته این مسائل، این سنگینی رفع بشه، آسیبی نبینیم. متوجه نشدم، صداتون خیلی ضعیفه. با هدفون صحبت میکنید، خیلی صداتون ضعیفه. بله الو صدا میاد؟ بله شما چرا هدفون بر نمیدارید؟ اصلا من نمیشنیدم. بله بفرمایید. میخواستم یه راه حل بدین برای منزلی که مثلا یه مدتی خالی مونده، خالی از سکنه بوده، این سنگینی توش نباشه، برداشته بشه، یعنی که مثلا ما به موجودیتی آسیب نزنیم. بله تو کانال دستور هست برای این مسئله، برای پاکسازی ملک تو کانال دستوری من ندیدم. میذارین پاکسازی ملک؟ نه اصلا برای ملک، برای پاکسازی ملک 2-3 تا دستور خیلی خوب دارم، خیلی خوبه دستوراش. یکی اون ملک آلوده نیستش استاد، منظور من نیست این نیستش که شما اگه نمیگه خالی از سکنه بوده، یه مدتی خیلی نه، یه آپارتمان یه طبقه‌اش اینطوریه، یه مدتی خیلی کم، 1-2 سال اینطوریه. خب 1-2 سال چند وقت توش کسی نیست، نفس نیست تو خونه. خب خیلی اتفاقا بعضی کانالا میگن که چون اونجا کسی انرژی ازش بگیرن هیچکی نمیاد و سنگینی نداره ولی خب بازم از قدیم همه میگن اینو، میگن منزلی که خالی بمونه سنگین میشه. اصلا شما وقتی از یه ملک میرید بیرون، نیروهایی که در گذشته اونجا بودن در همونجا استنبای میمونن. اینجوری نیست از گرسنگی بمیرن که اونجا اینا مردم فکر میکنن اونجا مثلا غذا نیست، این از گرسنگی میمیرن. من نمیدونم، اینا ماورا رو همینجوری یاد گرفتن، یعنی همینن دیگه. وقتی استادشون میشه اون اژدها سوار، از این بهتر که نمیشن که. هر کی میاد چرندی مزخرف یا دهنش در میاد. پاکسازی ملک هسته. بله شما در هر ملکی که بله در هر ملکی که 2 ماه 1.5 ماه 2 ماه درش آدم نباشه، بهترین پاکسازی رو انجام بدید، بعد برید تو خونش زندگی بکنید دیگه. این که میگن اول نمیدونم قرآن میبرین و رقیه شعر، اون مال این نیست. اون مال این نیست خانم، اون مال این نیست. اون من قبلا توضیحاتشو تو کانال دادم. اون مال خانه تازه ساخت، خونه‌ای که میخواد وارد بشه. دیگه هم ازتون داشتم، من یه سری لینکو برای بانو نازی فرستادم در مورد شیادین دیگه ماورا. بله. مثلا بگم که اینا رو با توجه به علمتون تمام اینا رو رسوا بکنید. 100%. مثل امیر ایرانی و که هرز به اسم هرز امام جواد مکر از جمع مردم میشه. 100%. اصلا دیگه اونم پولای کلون میگیره. خب اسم امیر ایرانی دیگه کی؟ بله امیر ایرانی هستش. از به حضورتون که 2 تا کانال هستن، دریای نور، یکی سیاه و سفیده. دقیقاً. دیگه کی؟ دنیای نور یا معنویت و ماورا. دقیقاً حرفای کاور اینا. اون پسر جوالق. دقیقاً اونا میان کپی پست میکنن میذارن. پسر بزغاله. پسر جوونه. بله. من قبلا هم اون گفتم از دهنت اضافی تر اینجا. آخه اون که در حد اصلا عدد نیست، اونا که یه جوالقن، اونا که 4 تا آدم میان که اونا که گلمالای این کاوه هستن دیگه. اون کاوه برای اینا چیز درست کرده، اونا برای این کاگل درست کرده، اینا میرن توش لگد میکنن.
آخه اینا در حدی نیستن که درآمدی داشته باشن. آقا برن درآمد داشته باشن. درآمد برای گول زدن ملت که نمیخواد که تو چه حقی داری چیزی رو که بلد نیستی بری مردم. آخه غلط میکنید شما که هیچی از ماورا نمیدونید، کپی میکنید از اینو از اون، میان غلط میکنید بیجا میکنه. من اینو قبلا هم بهش گفتم پسر جان عزیز من، جوجه کوچولو بچه، بیا برو سر زندگیت، بیا برو داستان تعریف کن برای ملت. اینو اون چی بود اون یارو کانال بهروز هم یه زمانی داشت میزدش، چی بود اون یارو داستانگوه تاریکی روشنی نه اون تیا که کثافت پس فطرت بیشرف زالوی خون مردم. نه یه کانال داستانی بود نمیدونم اسمش چی بود، ایرونیکا نمیدونم ایرانیکا یا همچین چیزی. بس اونا برید بشین داستان تعریف بکنید. کی با شما کار داره؟ آخه توی که پسر جان، تو جوجه، تو چی داری که از ماورا معنویت؟ بچه جان تو باید بری هنوز با بوی جوراب و تو مسجد و باید با بوی جوراب تو باید برید اینجور جات. شما چه غلطا به ماورا. من دهنمو باز بکنم جوجه زندگی تو به هم میریزم ها. اون کانالتو میخوابونم ها. برو بشین زندگی تو بکن. به این مزخرفاتی که اینون دارن میگن تو هم رانم تو کوچه از یوتیوب ایشون میخوان بگیرن. آخه پول بره از یوتیوب بگیره بره کانال داستان درست بکنه. اینه چه این غلطا؟ هرزه رو طرف بسته تشنج کرده. آقا اصلا این پسره رو که من دیدم دیگه، این پسره یک سری اومده بود میگفت استاد کاوه اینو رفتم براش نوشتم این بار آخرت باشه که داری از این شیاد حمایت میکنی. یه کاری میکنم اون کانال تو از جا به جا میزنم میپکنم کانال تو. یه زندگی تو بکن. چیکار دارید شما؟ ملتو کردید بازیچه؟ شما رو چی به این غلطا؟ چند سال سنته بچه جان؟ تو چی بلدی از ماورا؟ تو جیم ببینی 30 روز اسهال مزمن میگیری. شما رو چی به این غلطا؟ یه شب با من بیا بیرون یه جا ببرمت بندازم ببینم نیم ساعت تو منطقه میتونی، تو جرأت داری اونجا باستی؟ شما رو چی به این غلط کاریا؟ مگه مردم بازیچه شما هستن؟ مگه مردم شدن عروسک خیمه شب بازی شما؟ مردک میخوای از یوتیوب درآمد داشته باشی، برو قبر سرت، برو هر غلطی دیگه میکنی برو از اونجا بکن، برو داستان درست کن. این همه ملت میرن داستان میگن، شما برید داستان میگی. یک چرا قوه مرد برو تو کوچه. شما رو چی به این غلطا؟ میگه عقیقه بزنید، غلط میکنه. این بار آخرته پسر جان کوچولو جوجه. یه بار دیگه از دهنت این چرت و پرتا رو بشنوم و معنویت پنویت و ماورا اینجا درست بکنی میزنم کانالتو میپکنم. حالا دارم نگاه کن دارم بهت میگم. یه جوری ریزت میکنم اون بزرگت که فراریه. همشون من با اینا شوخی ندارم که امیر ایرانی نباشه، اون سیاسفید باشه، هر کی دیگه باشه، کار ندارم که. اینا کیلوی چندن؟ اینا تو ماورا چی دارن که بیان در موردش صحبت بکنن با مردم؟ ایرانی پول میگیره، مثلا میگه من لوح عینعلی بهت میدم، پولو میگیره دیگه، طرفو بلاک میکنه جواب نمیده. حالا دارم الان میگم ایشالله به امید خدا از اول ماه به بعد برای همتون من اینجا دارم. گفتمم به بهای از بین رفتن این کانالم بشه من ریزتون میکنم همتون رو. شما که مال این حرفا نیستید که پاشید بیاد اینجا که حرف بزنید که جلو مردم، که چیزی بلد نیستید. جوجه فسقلی تو هنوز، من قول بهت میدم تو جیم ببینی 30 روز اسهال مزمن میگیری. تو رو چه به این غلطا؟ شما کیلوی چندی داخته؟ ما مردمیم که اینا رو بزرگ میکنیم، ما مردمیم که این جوالقا رو انداختیم توی کانالای یوتیوب و چه میدونم اینستاگرام و فلان و همان. هر کی از هر جا با میشه میاد یه قلم برمیداره یه میکروفون برمیداره، سلام علیکم ماورا طبیعه یک عقیقه دارد استاد اژدها سوار ما کاوه. استاد اژدها سوارت سی روز زیرش از اسم من چیز میبنده، به خود پوشک میبنده. این همه من گفتم استادت که استاد جان حقیقت بود یه روز توی یه لایو نیومد. خجالت نمیکشید دست کله ملت برداری؟ به خدا قسم من نگاه کنید، من نه اینجا پولی دارم که بگم آقا چشمم بنده توش، نه هیچی. کلم هم درد میکنه برای همین آدما. قبلا هم بهتون گفتم دست کله ملت بکشید، نکشید.
این بهروز نمیدونم رفت یا نه. حالا من کار دارم بذار خدا شاهده. با بهروزم گفتم اسامی نه حالا با بهروز من میچینم بنده خدا دربارم من زنگ زد. دوستان یه چند روزی واسید من کار باغاتم تموم شه، من خسته کوفته نباشم، من صبح پانشم برم. خدا لطف کردین استاد. سلامت باشید، خدا عزتتون بده. دوستان اینا رو باهاشون چیز نکنید، همچنین اینا رو باهاشون مماشات نکنید. با کلاهبردار جماعت مماشات نکنید. با کلاهبردار جماعت. آقا ساده یعنی چی دیگه؟ من 1 ساله دارم اینجا میگم. شما بیشتر مانور رو کافه دارین میدین استاد، همه اینا رو بگین. گفتم من نمیدونستم. من نگاه بکنید امیر ایرانی و اینا رو من نمیدونستم. نازی دادم. بنده خدا نازی چیکار کنه؟ به کجا برسه؟ این نازی بدبخت به کجا برسه؟ به کار مردم جواب مردم بده، به اینا برسه. لینکو برای شما بفرستن، شما خودتون یه بازنگری کنید. نه حالا بنده خدا اون که برای من میفرسته من نگاه نکردم. 150 تا پیامشو نگاه نکردم تو این 2 روزه. خیلی خب حالا در این حال اصلا این بازوبند امام علی چیه؟ طرف زده تشنج پیدا کرده، حالش بد شده، بچهش تشنج پیدا. اینو کی نوشته؟ اینا رو کی انجام میده؟ خدا میدونه. این جم میفرسته. کی والا اصلا معلوم نمیکنه. این امام علی کی نوشته؟ امام علی رو کانال علوم غریبه. آقا امام علی رو کی نوشته؟ اینو بازوبندی از بازو میگه خودم مینویسم، نمیدونم با کارمون رو میگم کیه؟ همونی که میگه خودم مینویسم همون کیه؟ امیر ایرانی. کانال علوم غریبه امیر. متوجه شدم. علوم غریبه به لاتین میاد. اوکی متوجه شدم. بعد سرچ کن علوم متوجه شدم. اگه کانالش میاد بالا. متوجه شدم. هزار باز کافه جرأت میکنه قیافه خود این خودش هم نشون نمیده اصلا. پولو میگیره اصلا ناپدید میشه، بلاگت میکنه سری. بیجا میکنه. حالا انشالله سری بعد این پسر این جوجه کوچولویی که اومده معنویات و ماورا درست کرده، کانال تبلیغ داره، کاوه رو از دستور کاوه برمیداره، کوری اساکش کور دیگر شده. ببینید دیگه. دقیقاً. کت خدای دهتون که مرغابی بود، وای از آن ده که چه قوقایی بود. تو جوجه کوچولو بیا برو بچسب کامل داستان بگو. آقا ما تقصیر خودمونه وقتی یک عده بز اخفش وقتی همینو داشتم میگفتم امشب دیگه. همین طرف فرق سحر و طلسم نمیدونه، اومده میگه من سحر شما را باطل میکنم فسیکفیکم الله و هو السمیع العلیم. کانال گلشن دلارام هستش آقایی که عرض میکنم دیگه. همینه دیگه، همینه خانم، همینه. من امشبم گفتم نمیدونم دلارام بود گلشن بود. چند تا هستن؟ همین گلشن 10 تاست. چند تاست؟ تو ماورا جداست. نه میدونم خانم. دلارام جداست. خیلی خوب. دنیای نور هم هستش. همین میمون مقلد کاوند. خب اشکال نداره. حالا ان شاءالله خواهشم بگین، مرحمت بفرمایید بگین یک دنیا من سپاسگزارم. خدا به شما عزت بده، عمر با عزت، سلامتی، طول عمر، عزتتون رو بالا سر ما باشه. ممنونم، قربان شما. خداحافظ، شبتون بخیر. خیلی خانم بانو عباس زاده آب رو گذاشتی. ای خدا به چه روزی افتادیم ما ملت. عقلمون رو وقتی به کار نندازیم هر کسی از هر سوراخی برای ما پا میشه استاد میشه. وقتی عقلتون رو به کار نندازید، وقتی خرافه رو کلتون سوار میشه، میشید این. میشید چی؟ میشید این. دورم دور کلاهبرداراست. برو که رفتی میری شکایت میکنی غلط کردی پول دادی بهش، بیجا کردی بهش پول دادی. بیا بفرما. میری میگه آقای محترم کاوه این پول رو ریختم تو حساب تو. اون اسم من نیست، اسم یکی دیگه است. خوب فهمیدن والا، خوب فهمیدن والا، خوب فهمیدن. یا رب صل علی محمد و آل محمد و علی الانبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. بسم الله الرحمن الرحیم. اهدنا الصراط المستقیم. بسم الله الرحمن الرحیم. صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. بسم الله الرحمن الرحیم. قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحیم و الصافات صفا و الزاجرات زجرا و الطالیات ذکرا ان الهکم لواحد رب السماوات والارض وما بينهما ورب المشارق انا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 لا يسمعون الا الملأ الاعلى ويغضفون من كل جانب دهورا ولهم عذاب واصب الا من خطف الخطفة فتبعه شهاب ثاقب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والارض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح الزجاجة كالزجاجة كالنوكا كمن دري يغلى من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يستكفيكم الله اللهم بنورك وعظمتك وجلالك اللهم يا حافظ يا حفيظ يا متين إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول لكم اللهم يا اللهم يا شافي يا شافي يا كافي يا كافي يا كافي اللهم اشف كل مريض اللهم اشف كل مريض اللهم اشف صعبات إياك نعبد وإياك نستعين قل جعل الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما في شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالم الله خسارة. خداوندا بارالله کریم و رحمان و رحیم یا رب العالمین خداوندا به حق ایاک نعبد و ایاک نستعین آنانی که همین لحظه همین الان در گوشه بیمارستان ها هستن اونایی که مریض هستن اونایی که تنشون رنجوره اونایی که مریضی بدخیم دارن مثل بانو عباس داده مثل جناب عمر مثل بقیه عزیزان مثل عزیزی که نامشون رو نمیدونم و تنم پاره تنم مثل بقیه عزیزانی که بیماری لاعلاج دارن الهی به حق عظمت یا رب العالمین یا شافی یا کافی به حق بسم الله الرحمن الرحیم به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم الهی خودت شفای عاجلت رو بده خدای راه اینایی که به ملت آسیب میرسونن راهشون رو در زندگیشون گم کن الهی خداوند رفتگانمون رو در روشنایی آرامش بده خدایا بارالله کریم و رحمان و رحیم و یا ذا الجلال و الاکرام یا ذا العز و الجبروت یا ذا القوة المتین پروردگارا اونایی که دستشون تنگی خدایا دستشون باز شه خدایا مباد که فردامون دیگه پدر مادر شرمنده فرزند شرمنده پدر مادر بشه خدایا دستامون رو باز کن به همه بدیم الهی یا قادر یا مقتدر یا فتاح الفتوح یا مفرج الاقفال یا مفتح الابواب الهی به حق عظمتك و جلالك و جبروتك و به حق رحمتك فسيكفيكم الله وهو السميع العليم خدایا اونایی که فرزند میخوان یک گوگولی مگولی خوشگل بهشون بده سالم و تندرست خدایا خداوندا اونایی که در بندن بندیامون رو آزاد کن خدایا خداوندا یا رب العالمین اونایی که قرض دارن قرضشون ادا خدای ملت رو گنج نشستن الهی یا رب العالمین خود روزگارمون روشن خدایا خداوندا بارالله کریم و رحیم اونایی که به ملت ضربه میزنن جیبشون رو میزنن الهی مصیبتی نازل بکن به سرشون که راه پیدا نکنن در زندگیشون راهشون گم بشه دور خودشون بچرخن الهی بارالله کریم و رحیم اونایی که نیاز به ازدواج دارن خدایا به خونهشون برن به خونه بختشون بار کریم و رحمان و رحیم این مردم رو از بدخواه بداندیش که جندیش از ظالم و از دشخیم در امان بدار خدایا خاک پاک رو این خاک پر از برکت رو این خاک روشن رو خداوندا بارالله از دشمن و خشکسالی و دروغ در امان بدار خدای ما رو به سمت کردار نیک پندار نیک گفتار نیک راهنمون باش خدای به ملت زجدیده افغانستانم کمک کن خدای خداوندا بارالله کریم و رحیم به تو پناه میبریم از شر و بلا
چو ایران نباشد تن من مباد، بدین بوم و بر زنده یک تن مباد. مباد است ایران که ویران شود، کنام پلیدان و دیوان شود. خداوند به تک تک شما هم برکت بده، نور بده، علل خصوص به عزیزانی که حمایت میکنن این کانال رو و به جناب زیایانپور، به سید داوود گرامی خواهر بسیار گرانقدرشون، به جناب بنادری، به بانو ابراهیمی، جناب وزیری در قربت تندرست باشن، جناب نعمتی، بقیه عزیزانی که به کانال کمک کردن و کمک میکنن. خداوندا به یکیشون میلیاردها میلیارد تندرستی و برکت عطا بکن. خداوندا بارالها اونایی که به این کانال در جهت صدای آگاهی رسان این کانال کمک میکنن، خداوندا بهشون عزت بده، بهشون برکت بده. خدایا تو سینه ما رو میخونی. الهی تو این سینه نه ریا هست، نه ذره‌ای نسبت به کسی سوء استفاده. الهی تو از سینه من خبر داری. خداوندا بارالها شرمندمون نکردی، شرمندمون نکن یا ارحم الراحمین. خداوندا این مردم بیدار بشن دیگه، گول این افراد شیاد و گول اینها رو نخورن یا ارحم الراحمین. از بس گفتیم زبونم مو در آورد. خدا بهتون عزت بده دوستان. من از خدمت شما مرخص بشم، بسیار بسیار خستم. برای ما دعا بکنید. من چند روزی کسالت دارم، از آخرین پاکسازی که انجام دادم کسالت دارم. برام دعا بکنید حالم بهتر بشه، بتونم بیشتر در خدمت شما عزیزان باشم. داوود جان امشب میخواستم باید صحبت بکنم، بذار فردا، واقعا در داغونم. میخواستم در مورد آبجی که 2 کلام باید صحبت بکنم، اگر باشه فردا زودتر باید صحبت بکنم. خدا بهتون عزت بده. خداوند به تک تکتون برکت بده. دوستان من برای هیچ که آرزوی بد نمی کنم، مگر کسی که عمدن به مردم صدمه میزنه. مردمی که در گرفتاری و گیر هستن، عمدن داره بلای سرش میاره. که تا گاهی دیگر، شبتون بهترین شبهای روزگارتون، فرداهاتون هم بهترین فرداهای روزگارتون، همراه با برکت، نور الهی و تندرستی و انشالله پیروزکامی و روشنایی و همراه با برکت و نعمت و تندرستی باشه انشالله. شبتون پر از آرامش، شبتون بخیر. بانو نازی بی زحمت. فکر کنم در تلگرام من گوشیم خاموش شد دیگه. خدا نگهدارتون.